دیدم تو اکوکاردیوگرافی تمام حفرات قلب پر لخته است. شناور توی 4 تا حفره قلب بود و بسیار خطرناک. قلب پمپاژ داره میکنه دیگه، این لخته ول میشه میره به جای مختلف بدن، میره به مغز، سکته مغزی. در کسری از ثانیه امکان داره اتفاق بیفته و من خیلی ترسیده بودم. این لخته ها به سیستم عروق ریه رفته بود و ایجاد آمبولی ریه کرده بود. داروهایی که میرن میزنن و لخته ها رو ذوب میکنن. ولی در شما اینقدر لخته ها زیاد بود، تو حفره های متعدد بود که این کارم نمیشد. گفتم که جریان اینجوری به ایشون باید هر چه سریعتر عمل قلب باز بشه و ریسکشو گفتم. ریسک مرگ اینجور مریضا بالای 90%. ولی یه جوان 29 ساله‌ای، اونم یه نخبه، کسی که داشت به بچه‌های کنکوری کمک میکرد، محبت درس داشت میداد، برای من خیلی سنگین بود. بعد از عمل جراحی من چی تحویلی این خانواده بدم؟ اینقدر فشار روحی روم بود. سریع شما رو بردم اتاق عمل، بلافاصله قبض سینه رو باز کردیم با تکنیکایی که خودمون می‌دونیم. خون قلب رو تخلیه کردن، قلب رو می‌بندیم، از تمام بدن جدا می‌کنیم. لخته‌های تازه دیدم، لخته رو در آوردم، قلبی که وایستاده بوده تا حالا. 11 شب تقریبا ما سینه رو بستیم، از پمپ آف شدیم، لوله‌ها رو در آوردیم. این استرس باز مضاعف شد که آیا این بیدار میشه؟ خدا نکرده این لخته ها اگه رفته باشه مغز سکته مغزی کرده پس بیدار نمیشه. من نمیدونم همه لخته ها رو در آوردم یا لخته پریده رفته یه جایی. گفت کی معلوم میشه؟ گفتم وقتی آرش بگوش. حالا به مرگ فکر کردید؟ چقدر به مرگ فکر میکنید؟ یا بهتر بپرسم که فکر میکنید فکر کردن به مرگ میتونه تغییر تو زندگیتون ایجاد بکنه؟ من از پیروان اون تفکریم که ما میگه برای درک هر ماهیتی باید به ضدش هم خوب اندیشید. یعنی برای درک بهتر هوایی که تنفس میکنیم بهتر یه بار تو خلأ تلاش بکنیم نفس بکشیم. هوا رو بهتر میفهمیم. یا برای درک بهتر ماهیت این نوری که روی صورت من میتابه، شکلش، اثرش، شاید بهتر باشه که یک بار در تاریکی مطلق داخل این اتاق بنشینید و بعد که نور رو روشن میکنید درک بهتری ازش به دست میارید. به تبع اون شاید یک بار باید مرگ رو تجربه کرده باشید تا زندگی رو به خوبی درک بکنید که خب میدونم تجربه شاید غیر ممکنی به نظر برسه. بنابراین پیشنهاد میکنم که یک بار به مرگ حداقل دقیق فکر بکنید، نه اینکه درش بمونید، ولی فکر کردن دقیق به مفهوم مرگ فکر میکنم میتونه ماهیت زندگیتون رو تغییر بده. اگه تا حالا بهش فکر نکردید پیشنهاد میکنم این داستان رو با من همراه بشید. شاید 3-4 دقیقه وقتتون رو بگیره. اگر میتونید با چشم باز تمرکز کنید با چشم باز، اگه نه چشمتون رو ببندید با من همراه بشید. فرض بکنید بامداد جمعه است، شما هم ورزشکار هستید، حرفه‌ای. قصد میکنید صعود بکنید به یکی از قله‌های در دسترس در اطراف شهر. میزنید بیرون و آماده میشید برای کوهنوردی. تقریبا در نیمه‌های مسیر میتونید طلوع خورشید رو ببینید، یک منظره بسیار جذاب. بساط چای داغ هم تو کولتون فراهمه، در میارید چای مینوشید، به منظره خیره میشید. سعی میکنید ذهنتون رو از هر فکری رها بکنید، با آرامش مطلق نزدیک بکنید خودتون رو. چایتون رو مینوشید، مسیر رو ادامه میدید. مسیر رو ادامه میدید با این هدف که تا قبل از رسیدن به ظهر صعود کرده باشید به قله. در 1/3 پایانی مسیر دارید منظره رو نگاه میکنید، ذهنتون هم رهاست، در آرامش مطلق به سر میبرید. همطور که چشمتون به منظره است و قدم بر میدارید، چون نزدیک قله شدید و شیبش زیاده، قدم بعدی رو روی سطحی بر میدارید که یخ زده. میلغزید و به زمین میافتید و کش پیدا میکنه این لغزندگی. یه لحظه چشمتون رو باز میکنید، ببینید تا لب صخره یخ زده. کم کم ترس به شما هجوم میاره، همینجوری کش پیدا میکنید تا لب صخره و چند ثانیه بیش نمیگذره که خودتون رو تو این موقعیت پیدا میکنید که با 2 دست چنگ زدید به لب صخره و آویزونید از صخره‌ای که بالای یک دره به عمق چند صد متر قرار داره. پایین رو نگاه میکنید، هولناکه. استرس همه وجودتون رو میگیره. فراموش نکنید 10 ثانیه قبل از این در آرامش مطلق بودید. به نتیجه میرسید که باید تقلا بکنید، چون جایی دقیقا تو موقعیتی قرار دارید که کسی نمیبیندتون. در دوردست ها چند نفر دارن نگاهتون میکنن که خب مسیر دشواریه و خب به شما نخواهند رسید
و فقط میتونن کم کم به ساعتشون نگاه بکنن که شما چند دقیقه میتونید توی این موقعیت دووم بیارید چنگ زده به صخره و بتونید خودتون رو بالا بکشید و احتمالاً اتفاق برامون میفته دیگه. اگه دوربینی هم دم دستشون باشه از این لحظه فیلم هم خواهند گرفت. شروع میکنید به تقلا کردن که خودتون رو بکشید بالا. 90 خورده کیلو وزنتونه. سخت میشه همچین کاری رو کرد واقعا. کل این وزن روی چند بند انگشت شما سواره و به این نتیجه میرسید که باید وزن خودتون رو یکم سبکتر بکنید. به این فکر نمیکنید که تو کولتون چی دارید. آیا بساط همون چای گرمه، شناسنامه‌تونه، کارت بانکیتونه، پاسپورتتونه، سوئیچ ماشینتونه، چیه، چند صد میلیون میارزه موبایلتونه. بهش فکر نمی‌کنید، رهاش می‌کنید با سختی، یکی یکی دستاتون رو رها می‌کنید که این کوله رو پرت کنید پایین، وزنتون کم شه و بالاخره میتونید این کار رو بکنید. در همین حیث و بیس وقتی که کوله رو رها می‌کنید به این فکر می‌کنید که دیگه چه چیزی رو میتونید از بدنتون کم بکنید که وزنتون رو کم بکنه. آه و فغانی هم میکشید که کسی بیاد کمکتون و دارید تقلا میکنید که خودتون رو بکشید بالا. بالاخره یه صدا میشنوید ولی صدای کمک نیست. تازه کولتون به زمین میخوره و بهتون میگه حداقل 300 متر ارتفاع دارید. بنابراین به این نتیجه میرسید که مرگتون واقعا نزدیکه. تقلا میکنید که خودتون رو بالا بکشید. نمیشه. وزنتون سبکتر شده. صدای تیک تاک ساعتتون رو خیلی شدیدتر میشنوید. چون احتمالاً آخرین ثانیه‌هایی که میتونید به دقت ببینید و بشنوید. تلاش آخرتون رو میکنید که بیایید بالا ولی یه تیکه از اون صخره‌ای که تو دست چپتون هست هم جدا میشه. و خب الان فقط با یک دست به اون صخره آویزونید. باور کنید برای آخرین بار اگر پایین رو نگاه بکنید تمام زندگیتون در عرض چند ثانیه از جلو چشمتون رد خواهد شد. حتی خاطرات کودکی که ندارید رو خواهید بافت. همش در کسری از ثانیه از جلو چشم شما عبور خواهد کرد و کم کم به این نتیجه میرسید که نه، من نمیتونم از این وضعیت خلاص بشم. بقیه هم رسما منتظرن که شما بیفتید. چون به این نتیجه رسیدن که 1 دقیقه، 2 دقیقه، 3 دقیقه، بیشتر از 5 دقیقه تو این وضعیت نمیمونید. تسلیم میشید. برای آخرین بار پایین رو نگاه میکنید. ملغمه ای از ترس و خشم و اشک و آه و حسرت در وجودتون فوران میکنه. دستتون شروع به لرزیدن میکنه و رها میکنید صخره رو. ولی به محض اینکه صخره رو رها میکنید یه لحظه یک دست محکم دست شما رو میگیره. یکی از اون دوردست ها شما رو دیده، صداتون رو شنیده، نمیدونم چه جوری خودش رو رسونده به اون نقطه و بیخیال نبوده. ترجیح میده که شما رو بکشه بالا و موقعیت خودش هم پیچیده است چون رو همون زمین لغزنده ایستاده که شما چند لحظه پیش لغزیدید و به لب صخره رسیدید. تقلا میکنه، تلاش میکنه، نمیذاره بمیرید. شما رو بالا میکشه. در عین ناباوری چند لحظه بعد میبینید که دوباره تونستید رو پاتون روی اون صخره بایستید. سوالم اینه که واکنشتون چیه اون لحظه؟ چی فکر میکنید اون لحظه؟ شاید نتونید دقیقاً اون لحظه‌ای که دارم براتون توصیف میکنم و درک بکنید، ولی من بدتر از این رو درک کردم، چشیدم، چون رسما مرگ رو تجربه کردم. به چه شکل؟ اگر دنبال کننده من بوده باشید میدونید من میهمان پادکستی بودم به نام ته خط که راجع به وضعیت فیزیکیم و مشکلاتی که داشتم صحبت کردم. خیلی پیچیده‌اش نمی‌کنم. یک بیماری دارم، یک اختلالی در یکی از فاکتورهای خون من هست و من رو درگیر بیماری دیویتی کرده و به این معنی است که خلاصه خون در بدن من در حین تردد لخته میشه و میشد و من نمیدونستم و 2 بار من رو به دروازه مرگ هدایت کرد. 1 بار آمبولی ریه کردم، پس از اون استرپتوکیناز تزریق شد، خونریزی ریه کردم، در هوشیاری ذره ذره داشتم مرگ رو میدیدم و بار دوم که اصلا کلا کار از کار گذشت. عروق فمورال من سانتیمترها لخته خون داشت، از کمر به پایین رو حس نمی‌کردم، دست چپ رو حس نمی‌کردم، مجددا فکر می‌کنم آمبولی ریه کرده بودم و وخیم‌تر از اون 1 استکان شاید لخته خون در یکی از بطن‌های قلب من جمع شده بود. من که در جریان نبودم دیگه، چیزی نمیدونستم، از هوش رفته بودم و فکر میکنم که با توجه به وضعیتم و گفتگویی که با خانواده‌ام هم داشتم، بیشتر داشتن به جهان و زندگیشون در جهان پس از من فکر میکردن. یعنی
انتظار این که من چشمم رو باز بکنم خیلی غیر ممکن براشون مینمود نسبت به این که به مراسم کفن و دفن من فکر میکنم. به سرعت داشتم میدویدم به سمت خط پایان زندگیم. این دفعه یه پامم رد شده بود، پاشنه پای دومم داشت از روی خط بلند میشد که یه دونه از همون دستا از یقه منو گرفت و بهترین جمله‌ای که میتونم در تفسیرش بگم اینه که اجازه نداد من از این خط رد بشم. تقلا کرد، بیشتر از وظیفش واقعا تقلا کرد اونطور که من شنیدم و اجازه نداد که من بمیرم و صاحب اون دست امروز مهمان فیوز 27 من آقای دکتر حمیدرضا تقی‌پور رو فقط یک بار بعد از جراحی دیدم، چون لحظه جراحی که من بیهوش بودم و پس از اون هم متخصص قلب و عروق مراجعه میکرد برای ویزیت من و بقیه شاخه‌های پزشکی که ببینن وضعیت من چجوری. اما یک ماه بعد از جراحیم و زمانی که من مرخص شده بودم از بیمارستان، شرح رسما دستور داده بودن که من برم به ویزیتشون و بررسی بکنن شرایط من رو. با وضعیت عجیبی من مواجه شدم. برای اولین بار وارد یک مطب می شدم که من پزشک رو ندیده بودم ولی پزشک من رو می شناخت. برای اولین بار بود که من قبلش اسم پزشک رو مطالعه کرده بودم ولی پزشک با نام کوچیک من رو می شناخت. برای اولین بار بود که وارد یک مطب می شدم پزشک به محض دیدن من از اون صندلی بلند می شد و با تعجب به من نگاه می کرد، یه جوری که انتظار نداشت من رو سلامت شاید دوباره ببینه. و شاید تاثیرگذارترین جمله‌ای که من توی 36 سال زندگیم شنیدم رو اون روز در مطب بعد از گفتگو شنیدم. لحظه‌ای که داشتم از در میرفتم بیرون به من گفت من از گور بیرونت کشیدم و برو زندگی کن و هر کاری که نکردی بکن. خیلی خیلی خوشحالم که دعوت من رو پذیرفتید. من هم سپاسگزارم از شما جناب دکتر تقی‌پور که تپش قلب من رو حفظ کردید و در وهله دوم سپاسگزارم که دعوت من رو به فیوز پذیرفتید. من نمیخوام خیلی تو اون روز بمونم ولی تا امروز از شما نپرسیدم تا برسه جلوی دوربین یه روز بعد از 6 سال، چون اگر شما نبودید 4 تیر امسال که رد شد 6مین سال روز مرگ من می بود و ترجیح دادم که امروز از شما بپرسم که اون روز دقیقاً چی شد. خب سلام علیکم آرش عزیز، خیلی خوشحالم که به برنامه شما اومدم، برنامه فیوز، چون پادکستاتون رو قبل فالو میکردم، بسیار عالی و زیبا. من قبل از اینکه شروع کنم جریان رو به گفتن، یه روزی من هم ایران کار میکنم هم کشورهای حوزه خلیج فارس، قطر، یه خانم دکتر اونجا داریم که این خانم دکتر خیلی به پادکست های شما علاقه داره، یعنی خیلی. یه شبی به من زنگ زد، خیلی جالب بود، من این داستان رو بگم بعد وارد موضوع بشیم. گفت آقای دکتر تقی‌پور خیلی بهت افتخار میکنم. همینطور گفتم برای چه؟ گفت آقای آرش نلچیگر رو میشناسی؟ بعد چون من ته ذهنم از اون ارتباطی که با شما داشتم شاید 6-7 سال میگذشت دیگه، گفتم آره شنیدم، ولی خب بگو چی شده؟ تو ایشونو عمل جراحی قلب کردی؟ گفتم آره شاید. باید یه مقداری برم به تاریخچه ذهنم ببینم که کی بوده و چطور. برای چی؟ گفت توی پادکستی من دیدم خیلی از شما تعریف کردن و همین جریاناتی که الان لطف فرمودین گفتین. و بعد خیلی بنده خدا ابراز لطف به من کرد تا اینکه اون ارتباطی که بین من و شما بعد از چند سال بود برقرار شد. شما زحمت کشیدین، تماسی با من داشتین. بعد من جریان یه بار ریویو کردم، چون من تقریبا همینطور که میدونین نزدیک 25 سال تا 30 سال عضو هیئت علمی دانشگاه بودم. ماهانه تقریبا بین 20 تا 50 تا حالا متغیر عمل جراحی قلب انجام میدادم. مریضای خیلی زیادی داشتم. خب اساتیدی که توی دانشگاه ها کار میکنن اصولا مریضهای خیلی سنگین پیششون میاد. من تو سیستم خصوصی هم کار میکردم ولی کم، بیشتر تا همین اخیراً که بازنشست شدم از دانشگاه 1-2 سال اخیر که تو بخش خصوصی زیاد فعالم. قبلاً بیشتر کیس‌ها و مریضام تو بیمارستان‌های دانشگاهی بود و تو بیمارستان دانشگاهی اصولاً کیس‌های خیلی سنگین میان، بیمارانی میان که کمپلیکن، پیچیده ان، بیماری‌های خیلی متعدد دارن و ما مجبوریم اینا رو تحت عمل جراحی قرار بدیم. بعد که شما ارتباط تلفنی با من برقرار کردین و
یادم اومد از شما انقدر گفتم خداوند، من کاری که نکردم، خداوند و تو دستای من انرژی و توی ذهن من یه نیروی قرار داد که بتونم این کار رو انجام بدم و شاکرم خداوندو که امروز بعد از 6-7 سال شما رو اینجوری میبینم. چون بیماری شما یه بیماری، ما میگیم حالا زبان ساده بگیم بیماری انعقاد پذیری، حالا به زبان علمیش میگن کوآگولوپاتی استیت. میدونین خداوند یا خالق ما، لرد، هر کی ما اسمشو ببریم، جریان خون ما رو یه جریان بسته تولید کرده. این خون ما طوریه که نه لخته میشود نه به صورت آبه. یک تروما یا بگیم یک جراحت به یه جای بدن وارد میشه، هیچ کس هیچ کاری نمیکنه جلو خون، مگر اینکه رگ‌های بزرگ یعنی شاهرگ‌ها، اونا کاری نداره، اونا سریع مثلا بلوری بخوره با قوت قلب یا به یکی از رگ‌های بزرگش، سیستم انعقادی نمیتونه کمک کنه. ولی اگر به یکی از رگ‌های کوچیک بخوره، سیستم انعقادی میاد خودش میبنده مسیر رو. پس خون ما هم سیالیته داره هم انعقاد پذیری، به طوری که اگر خون ما رو توی یک ظرفی بزنن 3 دقیقه بمونه، 3 تا 5 دقیقه خودش به صورت لخته در میاد. برای همون بعضی از ما یه آبشار انعقادی داریم. این آبشار انعقادی نباید خیلی فعال باشه چون خون لخته میکنه، نه خیلی به صورت رقیق باشه یعنی سیال باشه که جلو خون ریزی رو نگیره. یه سری بیماری ها هستن که ریشه چی دارن؟ ریشه ما میگیم، حالا اصطلاح ژنتیک میگن، البته این هم نیست ژنتیک. ما بعضی از آنزیم ها و پروتئین ها رو در بدن کم داریم، یعنی ما نه، یعنی اون کسانی که دچار این بیماری ها میشن. ما یه پروتئین COS داریم اگر در بدن، که در شما هم همینطور بود، کم باشن اون آبشار انعقادی خیلی فعال میشه. یعنی چی؟ یعنی میاد در بدن لخته ایجاد میکنه. آرشون هم خودشون فرمودن متاسفانه بار اولی که به بیمارستان اومدن این آبشار انعقادی خیلی اکتیو شده بود، ایجاد لخته در رگ‌ها و شریان‌های اندام تحتانی کرده بود. من وقتی صحبت از اندام تحتانی میکنم یعنی پاها، که ما با یه روش‌های ما و جراحان عروق میریم این لخته‌ها رو خارج میکنیم. اگه اینا رو خارج نکنیم، اینا رو در مسیر جریان خون حرکت میکنن تا به اون رگ بزرگ بدن که ما بزرگترین رگ بدنمون قلبه، و اگر برن تو قلب اینا گیر کنن، از اونجا میتونه قلب اینا پمپاژ کنه به هر جایی بدن. میتونه به مغز پمپاژ کنه، سکته مغزی ایجاد کنه. میتونه به دست‌ها بره، دست‌ها رو از کار بندازه. میتونه به اندام‌های تحتانی بره، پاها اندام‌های تحتانی رو از کار بندازه، یعنی خون به اندام نرسه. به اندام‌های ما وقتی خون نرسه، اندام دچار چی میشه؟ چیزی که اصطلاحاً میگن سکته. همین لخته‌ها تو قلب میتونه بره عروق تغذیه کننده قلب رو مسدود کنه و باعث سکته قلبی بشه. بعضی از بیماری هستن مثل بیماری شما نقشی درش ندارین. این در اون ساختار بدن به شما به ارث رسیده. یعنی چی؟ شما یه آنزیمی، یک چیزی در بدن کم دارین، این باعث میشه که یه اتفاقاتی داخل بدنتون بیفته. چون مخاطبهای من در پادکست فیوز تماما از لحاظ علمی یکسان نیستن، من برام شاید یه مقداری آرشون سخت باشه بخوام همه اینا رو با اصطلاحات علمی سعی میکنم خیلی عامیانه بگم که بتونن استفاده کنن. جالبه که آرشونی که به بیمارستان آوردن بار اول، چون من رفتم هیستوری رو کامل، چون این جریان برمیگرده به حدوداً 6 سال پیش، زمانی که آرش 27 سالش بود، داره الان فکر کنم 33 سالشونه باشه. 29 سالم بود، الان 36 سالمه تقریبا. آره 29 سالشه. یه جراح عروق هم داریم تو بیمارستان، خدا نگهدارش، از دوستای صمیمی من آقای دکتر رئیس زاده، که گفتن دکتر تقی‌پور ایشون چند هفته پیش یا 2 هفته پیش دچار DVT شدن، یعنی لخته هایی که در ناحیه اندام تحتانی جمع میشه و این باعث آمبولی یا رفتن لخته به سیستم شریانی میشه، که من رفتم لخته های اندام تحتانی شو در آوردم و الان که اومده دوباره همون حادثه اتفاق افتاده، لخته ها تو اندام تحتانیه که من رفتم در آوردم، ولی یک اکوکاردیوگرافی از حفرات قلب کردیم که من دیدم تو اکوکاردیوگرافی تمام حفرات قلب پر لخته است. ما سریع رفتیم اکو رو دیدیم، چون اکو ضبط میشه توی بخش اکو، توی دستگاه اکو مال مریضای مختلف استوریجش هست. من رفتم اکو رو نگاه کردم، دیدم آره ما میدونیم همینجور که میگیم 4 حفره داریم، دهلیز چپ، دهلیز راست، بطن چپ، بطن راست، که این لخته ها به صورت فلوتینگ ما میگیم شناور توی 4 تا
حفره قلب بود و بسیار خطرناک. یعنی شما به محضی که این لخته ها رو دیدین باید مریض رو هر چیز زود ببریم اتاق عمل، چون این قلب پمپاژ داره میکنه دیگه. این لخته ول میشه میره به جاهای مختلف بدن، میره به مغز، سکته مغزی و در کسری از ثانیه امکان داره اتفاق بیفته. و من خیلی ترسیده بودم و با هیستوری که از شما داده بودن که 2 هفته پیش این اتفاق افتاده بود و لخته ها رو یه مقداری خارج کرده بودن. من تا این جریان رو دیدم و یه مقدارم این لخته ها به سیستم عروق ریه رفته بود و ایجاد آمبولی ریه کرده بود و اونا رفته بودن استرپتوکیناز، یه ماده ضد انعقاد. ما یه ماده‌ای هم داریم که داروهایی هستن که میرن میزنن و لخته ها رو ذوب میکنن، از هپارین گرفته که البته هپارین نقشش این نیست ولی استرپتوکیناز نقشش اینه که میتونه بره لحظه. ولی در شما اینقدر لخته ها زیاد بود، تو حفره‌های متعدد بود که این کارم نمیشد کرد. من بلافاصله دیدم خب یه بارم عمل جراحی پا شده، یه آقای جوان 29 ساله، سری با خانواده شما ارتباط برقرار کردم، سری آوردمشون، مادر بودن، گفتم که جریان اینجوری و ایشون باید هر چه سریعتر عمل قلب باز بشن و ریسکشو گفتم. تقریبا الان خیلی فرق کرده. قدیما اگر یه مریض اینجوری می اومد که 4 حفره قلبش و شریان ریویش پر لخته بود، ما تقریبا تو کتابا میگفت مورتالیتی ریت یا ریسک مرگ اینجور مریضا بالای 90%. الان کمتر شده. چرا؟ چون تشخیص ها سریع شدن، چون عمل جراحی به سرعت انجام میشه، چون تکنیک ها بهتر شدن. عمل جراحی قلب قبلا با یک دستگاه خیلی عادی تر، های تک نبودن، انجام میشد. الان دستگاهمون خیلی های تکن. مورتالیتی عمل جراحی قلب قبلا خیلی زیاد بود، الان خیلی کم شده. مثلا در بعضی اعمال جراحی ما زیر 1% مرگ و میر داریم، حتی از زیر 1% هم کم، از 0.5% هم کمتر. ولی این که لخته بره توی ریه، آمبولی ریه ایجاد بشه، حفرات قلب پر لخته بشن، مورتالیتی ریتش در بهترین شرایط بالای 70%. من اعلام کردم اینو و فکر کنم اینطور که من نوشتم و یادم میاد بعد سر شب بود، یعنی منم اون شب حتی عملهای جراحی دیگه هم تموم شده بود، می‌خواستم بیمارستان ترک کنم که به من کیس شما رو گفتن. فکر کنم ساعت 6 بعد از ظهر بود. بله 6 بود تا شما رو خون آماده، چون یک سری تمهیداتی قبل از عمل جراحی قلب لازمه دیگه، باید خون آماده کنیم، یه مقداری یه سری آزمایش‌ها انجام بدیم. همه اینا رو ما باید سریع‌تر، حتی اگر اینا آماده هم نمی‌شد ما باید ببردیم مریض رو اتاق عمل، که ما همین کارو کردیم. سریع آوردیم شما رو اتاق عمل و سریع از اولم، چون مریض سخته، این مریضا من یه دستیار جراحی دارم، خودش جراح قلبه، ولی اجازه ندادم، خودم سریع رفتم عمل جراحی شروع کردم. ریسکو گفتم. خیلی هم ناراحت بودم چون آرش انقدر مادر متین و با وقار و با شخصیتی داره که وقتی مادرشو کشیدم خودم به طب، چون اگر یک کسی بود که و اونم البته من ناراحتم، یک کسی بود سن 80 سال داشت، 85 سال داشت، 90 سال داشت، شاید خیلی منو تحت تاثیر قرار نمیداد. ولی یه جوان 29 ساله‌ای اینجوری این حادثه، اونم یه نخبه، کسی که داشت به بچه‌های کنکوری کمک میکرد، مثلا درس داشت میداد، برای من خیلی سنگین بود. ببینین یه بار مسئولیت رو به ما میدن مردم. بعضی وقتا بعضی چیزا دست من میگفتم اگر این بیهوش کنه، حین بیهوشی، این لخته‌ای که شناور از قلب حرکت کنه بره جای بدن، حین بیهوشی، منم که اطلاعی ندارم، بره مغز. بعد از عمل جراحی من چی تحویل این خانواده بدم؟ اینقدر فشار روحی بی تعارف روم بود. من به عنوان جراح قلب که بالای 9-10 هزار تا حالا عمل جراحی قلب انجام دادم، اون زمان یه مقداری میدونین شاید این حسی که من میگم نتونم تو این لحظه منتقل کنم به مخاطبم، ولی خیلی حس سنگینیه. فکر میکنی سر خودته، من یک پسری دارم تو همین سن، مثل آرش یکم جوان‌تر، 30 سالش سنش، و زمان مثلا پسر منم 25-6 سال، گفتم یه پسر منه اومده رو تخت، هر کار لازمه بکن. بعضی کارم از ید من خارجه. چرا؟ چون میره بیهوش میکنه. این فرش کلات یا کلات تازه، من برمیگردم به صحبت قشنگ اول این پادکست آرش انجام داد، گفت که تو لبه این صخره یه دست الان داشت از اون لبه کنده میشد و دست دیگه هم خب چقدر میتونه خسته. بالاخره من بردم اتاق عمل، اکو رو دیدم، حفره پر کلات، پا رو
رفتن آمبولکتومی کردن، یعنی لخته‌های توی شرايين فمورال رو همه رو خارج کردن. خب اینجا من باید بیرون رو سریع خارج کنم، چون از خب تو پا از یک جهت حرکت میکنه، لخته میره به پایین، به پا، به بالا که نمیاد. تو قلب وقتی قلب پمپو میزنه، این لخته میتونه به هر جایی از بدن بره. میتونه بره به مغز، ایجاد سکته مغزی کنه، میتونه به دستا بره، عروق تغذیه کننده دستو ببنده، میتونه به کلیه بره، میتونه به هر جایی بره. سریع شما رو بردم اتاق عمل، گفتم از اولش خودم شروع کردم عمل جراحی رو. خب بیهوشی رو گفتم با کمترین تحریک، قلب و هیچ تحریکی ندین، ضربان قلب یه مقدار پایین باشه. بلافاصله قفسه سینه رو باز کردیم با تکنیکایی که خودمون میدونیم و قلب ما میبریم رو پمپ مصنوعی. ما میگیم کاردیو پولمونری بایپاس، بایپاس قلبی ریوی. یعنی ما خون قلب رو توسط دو تا لوله که یکیش تو آورت قرار میگیره و دو تاش تو شریان‌های، تو وریدهای عضو میخوام، که خون رو به داخل یه دستگاهی میبرن، اون دستگاه اکسیژن میکنه، خون رو دوباره برمیگردونه به سیستم بدن. سری ما همونجا قبل از اینکه وارد دستگاه بشیم باید سیستم انعقادی بدن رو مختل کنیم، با داروی هپارین میدیم و یک کرایتریا داریم. بلافاصله بردم به داخل خون قلب رو تخلیه کردم کامل، و قلب رو میبندیم، از تمام بدن جدا میکنیم توسط یک کلمپ عروقی. سری حفره‌های قلب رو باز میکنیم که از همه بهتر حفره دهلیز راسته. از دهلیز رو راست رو باز کردم، لخته‌های تازه دیدم، هم لخته‌ها رو در آوردم توی پیاله رسیوری. خلاصه از اونجا از سپتوم بین دهلیزی وارد دهلیز چپ شدم، کلات اونجا بود، کلات اونجا رو هم خالی کردم. خلاصه 4 حفره رو خالی کردم، وارد شریان ریوی شدم، شریان ریوی رو باز کردم، کلات اونجا رو یه تقریبا ما میگیم رسیور، حالا شما گفتین یه لیوان، یه پیاله تقریبا کلات خارج کردیم. خارج که کردیم شستشو دادیم، حفرات قلب کامل میشوریم که هیچ جا، چون قلب یک سری عضلاتی داخل، قلب خودش میدونین یه ماهیچه است. شما خودتون بعضی وقتا دوستان من تعبیر میکنم، میگم برو قلب گوسفند رو بیار ببرش، ببینین توش یه سری ترپیکل یا عضلاتی داره. لای این عضلات بعضی وقتا امکان داره لخته بره گیر کنه ها، ما متوجه نشیم و بعد که قلب دوباره برگشت حرکت کنه بر قلب یه جای بدن. قلبو میشوریم با یه سرم، میگیریم قلبو کامل که شستیم، مطمئن شدیم از تمام افراد آب خالص میاد و چیزی نیست، میدوزیم، شروع میکنیم به دوختن و یه اصطلاحی داریم دی ایرینگ، چون هوا میدونیم که شما نباید هیچ جای قلب باشه. شروع میکنیم خون و قلب به قلب برگردوندن با یه تکنیکای خاصی که اینجا شاید از حوصله بحث خارج بشه و دوستان ندونن مخاطبین. بعد که این کارو کردیم، حفرات قلب یکی یکی دوختیم، از حفره که وارد شدیم یکی یکی دوختیم، اومدیم بیرون، قلب دی ایرینگ میکنیم، از هوا خارجش میکنیم. بعد خون برمیگردونیم، شروع میکنیم چون قلب ما سرد میکنیم، شروع میکنیم به گرم کردن، دما رو میاریم تا 30 درجه 32 درجه. اینجا دما رو میاریم به سطح دمای طبیعی 37 درجه و قلب رو شروع میکنه به تپش کردن. قلبی که وایستاده بوده تا حالا شروع میکنه به تپش کردن، ضربان و ریتم و ریت و فشار به یک درجه رسید. به تدریج از دستگاه ماشین قلبی ریوی مصنوعی جدا میکنیم که این جدا سازیش هم یه زمانی میبره. این عمل تقریبا بین 3 تا 4 ساعت طول کشید، 4 ساعت فکر کنم طول کشید. ساعت 10-11 شب 11 شب تقریبا ما بستیم و سینه رو بستیم، از پمپ آف شدیم، لوله ها رو در آوردیم، داروی ضد انعقاد رو تا یه درجه میدیم، یک نه خیلی انعقاد پذیری رو زیاد میکنیم نه خیلی کم میکنیم که خونریزی باز زیاد نشه، چون خیلی روی تناب خیلی نازکی ما حرکت میکنیم ما جراح قلب. مریض من یادم شما رو ساعت 11 شب دادیم آی سی یو. خب چون من نمیدونستم وقتی مریض رو بیهوش کردن آیا همه این لخته ها تو حفرات قلب مونده یا بعضیاش حرکت کرده. یه زمانی تقریبا از زمانی که بیمار وارد اتاق عمل میشه تا تحویل ما جراح قلب میدن 1 ساعت 1 ساعت و نیم طول میکشه تا متخصص بیهوشی بیهوش میکنه، چند تا کاتترهای لازم میذاره، از چند جا رگ میگیره که اگر خونریزی داشتیم خون بده به مریض. من مجبور بودم چون جوانم بود آمدم آی سی یو که آوردیم شما رو تو بخش آی سی یو. خیلی این استرس باز مضاعف شد که آیا این بیدار میشه، خدا نکرده این لخته ها یکیش نرفته به مغز، اگر رفته باشه به مغز سکته مغزی کرده پس بیدار نمیشه.
وقتی آوردیم به ICU و دیدم شرایط همودینامیک یعنی فشار و نبض و همه چیز استیبله، به بچه‌های ICU گفتم بچه‌ها، چون ما مریضای قلبی رو مثل برخلاف مریضای دیگه وقتی وارد ریکاوری شدن کاملا به هوش میان، یعنی به هوش میان، لوله بیهوشی رو در میارن، ولی مریضای قلبی رو ما چیکار میکنیم؟ میبریم تو ICU با همون لوله بیهوشی. وقتی که شرایط همودینامیک کامل استیبل شد، یعنی یک نواخت شد، فشار خوب بود، نبض خوب بود، همه چیز ادرار برقرار بود، همه یک سری کرایتریا داریم، به مرور زمان بیمار رو بیدار میکنیم. من به بچه‌های ICU که بودن گفتم که من امشب خوابم نمیبره ها، خونم برم. من دیدم شرایط استیبل، خونریزی هم نیست. حدوداً ساعت 12 شب بود. بیمارستان ICU رو ترک کردم. خب دم درم اومدم گفتم که لخته ها رو نشونه همراهی مریض ما میدیم، نشونه پدر و مادر رو دم در کسانی که بودن همراهی رو نشون دادم. گفتم این همه لخته در اومده. خیلی هم ابراز لطف به من کردن. گفتم وظیفه‌ام بوده ولی هنوز نگرانم، خطر رفع نشده. گفتن چرا آقای دکتر؟ گفتم من نمیدونم، همه لخته ها رو در آوردم یا لخته پریده رفته یه جایی. گفت کی معلوم میشه؟ گفتم وقتی آرش به هوش اومدم خونه. خلاصه یه چایی و یکم استراحت کردم ولی خوابم نمیبرد. 12 1 فکر کنم شاید ساعت 2 شب بود. با ICU تماس گرفتم. با ICU گفته بودم به این مریض، این آرش، داروی بیهوشی دیگه ندین، گفت فقط تست کنین 4 دست و پاشو و هوشیاریشو. ساعت 2 شب یادم نیست که از بچه‌ها با تجربه تو ICU بود، زنگ زدم گفت دکتر یه خبر خوش بهت بدم. گفتم خبر خوشو بده. گفت که هم تحریکش کردیم، به تحریکات جواب داده، هم دست و پاشو تکون داده، پاهاش هم تکون داده، دستاش. گفتم خبر خیلی مسرت بخشی بود، خیلی خوشحالم کردی، آفرین. دیگه کنم ساعت 2:30 شب بود، گرفتم خوابیدم و صبح من خب جراح قلب همه سر صبح میرم بیرون ها، همیشه ساعت 6 صبح. من هیچ وقت نشده 6 بیشتر خوابم هم نمیبره. اصلا بیولوژیک ساعت بیولوژیک مغزم تنظیم شده 6، چون ما عمل زیاد داریم اصلا میریم 6 شروع میکنیم تو بیمارستان، 6 تا 7. 6 بیدار شدم، اولین کاری که کردم زنگ زدم ICU. گفتم که آرش بچه‌ها چطوره؟ گفت آقای دکتر داریم اکستوبش میکنیم، یعنی لوله بیهوشی رو از دهان داریم در میاریم. گفتم چه جا؟ گفت آره کامل بیداره، بیدار و هوشیار. گفتم خب شما کارتون انجام بدید. سری ماشین سوار شدم اومدم بیمارستان رفتم ICU، دیدم که شما کاملا بیدار، هوشیار. گفتم من هستم. همون روز باز عمل دیگه داشتم. دیگه ساعت فکر کنم 8 صبح لوله بیهوشی رو خارج کرده بودم. من اومدم احوال شما رو پرسیدم، دستتو گرفتم، دست منو به گرمی فشار دادی. گفتم براشون همه چیز خوب. خوشبختانه بیدار شد، این آرزه نذاشته بود. 2 روز تو بخش ICU ما مریضا رو نگه می‌داریم، بعد از 2 روز میفرستیم. و اینجا ما با توجه به بک‌گراندی که داشتیم میتونستیم یک کوآگولوپاتی استیت هست، شروع کردیم داروهای ضد لخته رو دیگه. از هپارین شروع کردیم، بعد بردیم رو وارفارین. هم روز اول هپارین میدیم با دوز کمی از وارفارین. مریضا اینطوری رو دیگه با آنتی کوآگولان یا داروی ضد لخته رو به مدت‌های طولانی ادامه بدید که ما ادامه هم دادیم و الانم فکر کنم دارین مصرف میکنین و تا همین لحظه. اگر ابهامی مونده تو ذهنتون که شاید من فراموش کردم بگین که من ادامه بدم. نه اختیار دارید. البته اون بخشی که بالای سر من حاضر شدید که من احتمالاً تازه از بیهوشی فارغ شده بودم، اصلاً خاطرم نیست این موضوع رو که میگم. متوجه نمیشین. اولین باری که شما رو یادم ملاقات کردم تو مطبتون 1 ماه بعد بود. برای خودم جذاب بود اینو بشنوم، چون از POV دیگران شنیده بودم و دیده بودم، یعنی بقیه مادرم برام تعریف کرده بود، اطرافیانم، ولی خب خودم در جریانش نبودم، همشو بیهوش بودم. دکتر شما فوق تخصص جراحی قلب دارین و یک سر کاری که شما میکنید، یعنی من با پزشک گوش و حلق و بینی هم گفتگو داشتم، ولی خب خیلی با مرگ دست و پنجه نرم نمیکنن. یک سر کار شما به مرگ وصله. سوالم اینه که بدون تعارف، مرگ براتون عادی شده؟ مرگ بیمار، واکنشتون به این که یک بیمار از دست میره چیه؟ به سنش مربوطه؟ به موقعیتش مربوطه؟ باهاش چجوری کنار میاید؟ راحت ازش رد میشید؟ خیلی برای من جذابه بدونم به عنوان یک انسانی که دائما با مرگ دست و پنجه نرم میکنه، نگاهتون بهش چیه؟ واکنشتون چیه؟ اولین باری که به خانواده یه مریض اطلاع دادید حس و حالتون چی بود؟ یادتون هست اون لحظه رو یا نه؟ ببینین
برای انسان با وجدان و با مسئولیت هیچ وقت مرگ چیز ساده نخواهد بود. چون می‌بینیم ما یک طیف تولد داریم، یه مسیر زندگی داریم، انتهاش هم مرگه. ما هیچ وقت برای هیچ کس نمیتونیم تاریخ، ساعت، ثانیه تعیین کنیم. میتونیم پیشگویی کنیم، پیش بینی کنیم ما پزشکا، ولی تاریخ دقیق و ساعتش رو نمیتونیم. بارها بوده من در جالب یه داستان خیلی کوتاه یادش اومد، میگم یه خانومی رو ما اسکیجول کرده بودیم فردا صبحش، چند سال پیشی جریان، شاید برمیگرده 20 سال قبل، که عمل جراحی کنیم، رگ‌های قلبش گرفته بود. من عصری تو بیمارستان بودم، به من اطلاع دادن که این دچار ارست یعنی توقف قلبی ریوی شده و سریع تیم احیا رو بردیم بالا سرش، منم حاضر شدم، اینو ماساژ دادیم. می‌بینیم ماساژ قلبی هم طوری که من تو تصویر نشون میدم، با 2 دست وسط قفسه سینه و سریع یک لوله بیهوشی میذاریم تو بیمارستان. ما ماساژ باید تا وقتی نبض و شریان و فشار مریض برمیگرده ادامه بدیم با دارو هم میدیم و ماساژ هم میدیم. من 45 دقیقه تا 1 ساعت دیگه نفرای مختلف عوض میکنیم، من میدم، یکی دیگه ماساژ میده، دارو میدیم، آزمایش میگیریم و خیلی بسیار طاقت خدا نکنه برای هیچ کس بیاره برای این پزشکی و مریضی. طوری که خانم نزدیک بکنم 65 یا 70 سال بود، این دنده ها شکست. من صدای شکستن دنده هاشو زیر دستای خودم لمس کردم. بعد از 45 دقیقه دیگه تیم خسته شده بود، به 1 ساعت رسیده بود. ما دیگه بعد 1 ساعت دیدیم هیچ پاسخی نمیده مریض، اصولا اینجوری تا 1 ساعت ببینیم هیچ واکنشی نشون نمیده، نبض بر نمیگرده، فشار بر نمیگرده، هیچی. دیگه کم کم به سمتی میریم ناامید میشیم، دیگه میگیم ولش کن دیگه، ما نمیتونیم هیچ کاری بکنیم. نزدیک 1 ساعت هم گذشته بود، ما هنوز ادامه میدادیم برای این مریض. سر 1 ساعت و من دیگه ناامید شده بودم، داشتم به تیم میگفتم، مسئول تیمم منم بودم، گفتم دیگه خب شاید خدا نمیخواد دیگه، ما تمام تلاشمون رو کردیم. دیدم نبض برگشت یه مقداری، فشار شد 4-5. ما یه مقدار دارو بیشتر زدیم، یه مقداری داروهای ضد آریتمی قلب میزنیم، قدرت انقباضی قلب رو ببریم بالا، خیلی داروهای مختلفی. فشارش 5 شد، 6 شد. فشار 5 و 6 فشار ایدئالی نیست، چون ادرار برقرار نمیشه و غیره. من خیلی راضی نبودم. ماساژم از این دیگه کم کرد و یعنی نمیدادیم دیگه، فشار 5 و 6. دارو میدادیم نمیومد بالا. هر چاره‌ای کردیم، اومدیم یه دستگاهی ما کمک قلبی میگیم، از راه شریان فمورال از پا براش گذاشتیم. اونقدر فشارش تا 70 بالا اومد. دیگه نگهش داشتیم. باور میکنی آرش، همین مریض با پای خودش از بیمارستان رفت. ما نمیتونیم تعیین کنیم ساعت دقیق مرگ یکی رو، ولی میتونیم پیش بینی کنیم بعضی چیزا. ببینیم، من این سوال تو اینجوری میتونم براشون پاسخ بدم که اگر یه مریضی بوده، بعضی وقتا شما با یه مریضی روبرو هستین که سرطان پیشرفته در تمام بدنش داره، در تمام بدن، هم ناامیدیم، تمام شیمی درمانی کرده، عمل جراحی کرده، همه کارا، یعنی اطرافیان آمادگی مرگ رو دارن. آفرین، آمادگی مرگ رو دارن. اگر به صورت اورژانسی عمل جراحی قلب بخواد به طور، اولا ما اینا رو عمل نمی‌کنیم اینجور مریضا. به فرض اگه بخوایم عمل کنیم برای اینجور مریضا، نکن بگیم ناراحت نمیشیم، میدونیم که ما چه عمل بکنیم چه عمل نکنیم این مریض فوت میکنه یه ماه بعد. ولی برای مریض‌هایی که ما میگیم یه چیزی به نام مورتالیتی ریدی اسکور داریم، یورو اسکور، ما جراح قلب میریم شرایط مریض رو میذاریم تو اسکورینگ، میگیم خب سن بالای اسکور داره، چربی خون یه اسکور داره، فشار خون یه اسکور داره، نارسایی کلی اسکور داره. یه مریض ببینید امتیاز دیگه، امتیاز میدیم در امتیاز گیری امتیاز خیلی بالایی برای مرگ میگیره. ما با خانواده‌اش میگیم اگر من اینو عمل جراحی کنم امکان داره 40-50% از عمل جراحی در نیاد یا خدای نکرده دچار مرگ بشه. ولی برای بعضی مریضا نه، میبینیم این اسکور 1%، 2%. به هیچ عنوان هیچ جراحی به نظر من نمیتونه ساعت دقیق مرگ رو بگه. پیش بینی شاید بتونه بکنه و ناراحت میشه. من خودم طوریم و همه جراحی که میشناسن، دوستای صمیمی من، اکثر جراح قلبای ایران و بعضی از خارج دوستام هستن، حتما ناراحت میشن. 100% من خودم وقتی یه مریضم کم شده پیش اومده که مریضای شده که ما هیچ کاری نتونستیم براش بکنیم، خیلی به ندرت کمه
ولی واقعا تا چند روز و شاید تا چند هفته حالا خانواده هم شاهدن که بعد غذام کم میشه، وزنم کم میشه، ناراحت میشم، تا مدتی خوابم نمیبره، یعنی چند شب بیخوابی دارم و با خودم میام تو ذهنم میگم کاش این کارو میکردم نجات پیدا نمیکرد، شاید اون کارو میکردم نجات پیدا نمیکرد، شاید عملش نمیکردم. با خودم میگم بعضی هم بوده که عمل نکردم بعد دیدم همون عاقبت رو پیدا کردن. دیدم یه ماه بعد مثلا پسرش زنگ زده، دخترش زنگ زده، دکتر دیدی بازم مریض چی شد، مریض از بین رفت، عملم نکردیم. برای همون میخوام بگم نه، برای ما اصلا مرگ طبیعی نمیشه. هر کسی رو که عمل میکنیم فکر میکنیم یکی از نزدیکان خودمونن و اگر زیر دست ما بیماری از بین بره ضربه روحی عجیبی میخوریم، یعنی خیلی عجیب ضربه روحی میخوریم و میام یه ریویو میکنیم کارهای خودمونه که میگیم خدای نکرده قصوری از ما نباشه، بالاخره ما انسانیم. میدونین من بهتون بگم که سخت‌ترین کارها تو سیستم بهداشت درمانی کار کردنه. میدونین برای چی؟ برای که خطا توش زیاده، مدیکال ارور زیاده، بعضی وقتا 2 تا دارو رو شبیه هم میزنن، حادثه اتفاق میفته برای مریضا. ارور چون زیاده برای همون هیچ وقت مرگ طبیعی جلوه نمیده و حتما ناراحت میشن کادر درمان وقتی یه مریضی رو از دست میدن، مگر اینکه شرایطی که من خدمتتون گفتم، یه مریضی که اند استیج دیگه قسمت‌های انتهایی عمرشو سپری میکنه و تو ایران ما میدونی از لحاظ فرهنگی طوریه که با مرگ کنار نمیان. تو کشورهای خارجی وقتی میری، من یه مدتی از تحصیلمو یه سالی تو خارج از کشور بودم، وقتی بهشون میگن که این مریض دیگه کاری نمیشه کرد از لحاظ درمانی، دیگه همه کارا رو کردیم، خیلی راحت قبول میکنن. تو ایران قبول نمیکنن، از لحاظ فرهنگی طوریه که حقم دارن، فکر میکنن تمام سعی و تلاش براش نشده، گرچه که پزشک تمام سعی تلاش رو برای مریضش انجام میده. یه مقدار البته عدم اطمینان پیش اومد توی اون اپیزودی که من با یه پزشک گفتگو میکردم، اونجا خیلی خوب نقد کردم این تبدیل به تجارت شدن، یعنی عملا تبدیل به صنعت و تجارت شده توی یه سری از بخش‌ها پزشکی. اونجا خیلی نقد کردیم، راجع به این موضوع صحبت کردیم، این که اعتماد عمومی چقدر باعث میشه کاهش پیدا بکنه. ولی خب واقعیت اینه که این ور بوم رو هم باید دید. یعنی تو گفتگومون شما فرمودید که ریت مرگ یکی مثل من تو اون موقعیت 90% بوده، بالای 90% بوده و اینکه خب الان نشستم روبروی شما و دارم برنامه تولید میکنم و مخاطب میشینه من رو میبینه، من کاملا مدیون همین موضوعی هستم که نقد هم بهش وارد بوده، نقدش هم کردیم، ولی خب به هر حال من مدیون دست پزشک هستم و واقعا سپاسگزارم که وقت میذارید، وقت صرف میکنید، از جان مایه میذارید و این ور ماجرا رو هم باید مخاطب ببینه واقعا، چون معمولا ماها تا لحظه‌ای که نزدیک به مرگ نمیشیم بهش فکر نمی‌کنیم و به اون نقطه که میرسیم درگیر این میشیم که به یک ریسمانی چنگ بزنیم که یکی ما را این وضعیت رها بکنه و خب معمولا در اکثر قریب به اتفاق این اوقات اون ریسمانی که بهش چنگ میزنیم احتمالاً تخصص یه پزشکه. من یه نکته راجع به این اکونومی در پزشکی بگم خدمت شما، چون اگر نگم در سیستم پزشکی کل کشور خودم، حالا جای دیگر رو من زیاد کاری ندارم، جفا کردم. ببینید آن چیزی که پزشکا رو میبره به سمت تجارت، سیستم خرابه، نه فرد خراب. پزشک خراب نمیشه به هیچ نحو، سیستم که پزشک رو هدایت میکنه به سمت آت آف پاکت، یا از مریض از جیبش پول بده. وقتی سیستم طوری برنامه‌ریزی نمیکنه که پزشک یه زندگی ایدئالی داشته باشه، از زمان دانشجوییش گرفته تا زمانی که تخصصش میگیره و سرویس بخواد به مردمش بده. ببینین چند گروه هم تو جامعه‌های مختلف و کشورهای پیشرفته دنیا، مثل معلما، مثل قاضی‌ها، مثل پزشکا، کسانی که به نوعی با جون انسان‌ها سر و کار داره. ببینین معلم با روان دانش آموزا سر و کار داره، با ذهن دانش آموزا. ببینین اونا جون انسان که جون فیزیکش که نیست. ما یه قسمت کارمون فیزیکه، ما پزشکا، ما به ذهن مریض هم کار داریم. معلم‌ها، قاضی‌ها، پزشکای سیستم باید اجازه نده اینا وارد مسائل مادی با
مریضشون بشن. چون وقتی اجازه میده، چون وقتی پیمنت رو به پزشک انقدر کم میده، پزشک مجبوره یا تعداد کیسش رو ببره بالا، انقدر در روزانه مریض ببینه که خب معلومه شما وقتی تعداد بره بالا کیفیت کار میاد پایین، یا بیاد ارتباط پولی برقرار کنه با مریضش. تو همه جای دنیا اینجوریه، به سیستم‌های پزشکی، سیستم‌های آموزشی مثل اساتید دانشگاه، معلمین، قضات، خب معلومه وقتی شما به قاضی هم وقتی پول کافی بهش ندیم مجبور میاد چیکار میکنه؟ میره با ارباب رجوعش طور دیگه برخورد میکنه، پشت صحنه یک سری کارایی میکنه. اینا متأسفانه خرابی سیستمه، خرابی فرد نیست. اگر سیستم درست بشه هیچ وقت هیچ پزشکی حاضر نیست ارتباط مالی با مریضش برقرار کنه. تا حالا پیش اومده نتیجه جراحی اونطوری که انتظار داشتید پیش نره و عملاً با اون چطور کنار میایید؟ حالا سوال خیلی جالبی کردیم بچه. من میخوام حس حالمو بگم. خیلی جالب، اینجا حس قشنگی جراح دارم. بعضی وقتا میری اون کاری که میخوای نمیتونی انجام بدی. ببینین پزشکی مثل ریاضی نیست. شما وقتی ریاضی میگین 2 به علاوه 2 میشه 4 تمام. من تا حالا بالای 9000 تا عمل جراحی قلب انجام دادم، شاید بیشتر کمتر نمیدونم، ولی 2 تا قلب مثل هم ندیدم، 2 تا رگ مثل هم ندیدم، 2 تا تماما متفاوت. حالا این خلقت بشر طوریه. بعضی وقتا میریم یه چیزی قبل ببینیم، ما بر اساس یک سری یافته‌های دیاگنوستیک میگیم تشخیصی، یه چیزی به ما میگن تو مثلا شما رفتین تا حالا مثال شاید خوبی نباشه ولی بد نیست، هندونه بخرین. یه یارو بعضی اصلا خیلی تجربه 3 تا میزنن میگن این 100% هندونه قرمز آبیت میدم، هندونه خوب شیرین هم هست. از 10 تایی که میارین خونه از بالاخره یکیش، یا میرین 1 کیلو گردو میخرین، اون میگه گردوهای من همه سفیدن خوبن، مغز خوب، بالاخره توش 2 تا پوچ پیدا میشه. ما پوچ داریم. نه من همه رشته‌های جراحی ها اون چیزی که ابزارهای تشخیصی قبل به ما میگن بعضی وقتا میریم اون نیست. بارها البته اینقدر الان روز به روز توسعه پیدا کرده، مثلا الان فیلم برداری که شما میکنی با 4K انجام میده، بالاخره تصویرش با فیلم برداریایی که شاید 10 دهه قبل انجام میدن خیلی وضوح تصویر هر روز داره، موبایلای میاد، تلفن همراه میاد که وضوح تصویر انقدر زیاد، میگم پیکسلش انقدر زیاد شده. ما الان بهتر شده نسبت به چند دهه قبل، ولی خب باز هم شاید نتونن 100% و نت به ما یه چیزی رو بگن. ما یه آنژیوگرافی میکنیم، عروق کرونر یا تغذیه کننده قلب رو نشون میده، میگه اینجاش تنگه، میریم باز میکنیم میبینیم اونجا یکی نه 10 جای دیگه هم تنگه. پلن عملمون رو عوض میکنیم، اصلا یه پلن دیگه اونجا میریزیم. و جراح به نظر من با جاجر خوبی باشه. جراح نباید یک کسی باشه فقط دوخت و دوز بلد باشه. دوخت و دوز رو شاید من بعضی وقتا شوخی هم میکنم، بد نیست اینجا بگم که این فضا رو یه مقداری تلطیف کنیم، میگم شاید به قصاب هم بدی بیشتر بهتر از ما ببره و بدوزه. جراح جاجمنتش خیلی مهمه، قضاوت یک جراح، اونی که تمیز میده یه جراح خوب و از یک جراح نه بد، جراح با تجربه رو از جراح کم تجربه. قضاوت جراحی این عمل جراحی، این عمل جراحی بره ببینه این رگ رو باید پیوند بزنه یا نزنه، این دریچه رو باید عوض بکنه یا نکنه. ما همیشه من میگم که جراح باید یه چترباز باشه، در اون نقطه‌ای که میگن فرود بیاد و باید قبل از عمل تصمیمشو بگیره. ولی بعضی وقتا این ابزارهای تشخیصی 100% به ما کمک نمیکنن، میریم اونجا باید یه قضاوت کنیم. ما که نمیتونیم طول عمر کافی به مریض بدیم، ما هیچ وقت اعمال جراحیمون کوراتیو یعنی کامل شفا دهنده نیست. ما میگیم اعمال جراحیمون پالیاتیوه، یعنی تا حدی مریض رو راحت میکنه از خیلی از علائمی که داره. مثلا یه مریض رگ‌های قلبش گرفته، درد سینه داره، من میرم درد سینه رو خوب میکنم، این کیفیت زندگیش خوب میشه. شاید نتونم طول و عمر کافی به این بدم، ولی میتونم عرض زندگیشو خوب کنم، یعنی کیفیت زندگیشو. آره، سوال تو رو اینجوری پاسخ میدم که بعضی وقتا ما به صورت غیر منتظره با صحنه‌های این عمل جراحی به خصوص جراحان قلب روبرو میشن که قبل عمل فکرشو نمی‌کردن و باید خودشونو آماده کنن. مثل عمل جراحی شما من فکر نمی‌کردم با این صحنه‌ها مواجه بشم، با این همه لخته. گرچه اکو به من گفته بود، ولی وقتی میری اونجا
تصاویر دیگری میبینی. اونجا باید یه جاجر خوب باشی، یه قاضی خوب باشی، بتونی قضاوت کنی که چه کاری لازمه انجام بدی، چه کاری رو دست نکن، چون جونشو به خطر میندازی. پس خیلی مهمه. و یک هماهنگی بین ذهن و جسم در جراح به نظر من لازمه. اون روز باید ذهنت آماده باشه، ذهنت مشغول نباشه، فکر به جای دیگه نکنی، همون فکرت همه فکر و ذهنت و مریضت باشه که بتونی نتیجه خوبی از عمل جراحی به دست بیاری. میخوام به تجربه تلخم بپردازم که احتمالاً آزاردهنده است، ولی برای من خیلی برای من جذاب و مهمه که بدونم که آیا این کار رو هنوز خودتون میکنید یا نه دستیارانتون میکنه. اگه بیماری جانش رو از دست بده، اولا چجوری این وضعیت رو مدیریت میکنید؟ دوم اینکه خودتون اطلاع میدید یا دستیارانتون اطلاع میدن؟ پروتکلی برای این موضوع دارید که چگونه باید این رو اطلاع داد به خانواده مریضی که اون بیرون نشسته؟ و خب هر چقدر هم شرایط اون بیمار پیچیده باشه، مسلماً ته دل اون خانواده امید هست به اینکه یه جوری این رو زنده از در اتاق عمل بیرون بکشه. و ورای این که ممکنه اون لحظه به مسئولش فکر بکنه که کی الان باعث شدن، دکتر رو مسئول میدونه، جهان رو مسئول میدونه، هر چیزی رو ممکنه مسئول بدونه. ولی سوالم رو به شکل ویژه متمرکزش کنم، این که آیا هنوز هم خودتون اطلاع میدید و این وضعیت رو چه شکلی مدیریت میکنید؟ سوال سختیه، ولی خب باید بگم دیگه. من باید بگم خیلی کار سختی است. اولا بیماری که تو اتاق عمل فوت میشه برای ما جراح قلب الان خیلی کم پیش میاد، شاید زیر 1%. مثلا من سالانه قبل از پاندمی کرونا مریضامون خیلی بیشتر بود، بعد از پاندمی کمتر شد به دلایلی که حالا بعد خواهم گفت خدمتتون. مثلا من ماهی تقریبا 50 تا عمل میکردم. فرض کنین هر 6 ماه شاید یه مریضی زیر دست میشه، آدم کمتر 1 سال که توی اتاق عمل. اون مریضی که ما توی اتاق عمل متاسفانه از دستشون میدیم، احتمالش رو قبل میدیم. یعنی چی؟ یعنی من میام به همراهی مریض میگم، مثلا کیس شما میگم این در اسکوری اگر قبل به مریض بگی به همراهیش خیلی راحته. بعد عمل من میگم این مریض شما رو میبرم عمل، این مریض بالای 70% امکان داره از بین بره از عمل جراحی. تران آمادن، یعنی ذهنشون آماده است. اگر در بیاد خوب که تو رو نعوذ بالله بگم خدا میدونن و شاه میدونن، میگن ماشاءالله چیکار کردی و اینا، گرچه دست ما یکی نیست، ولی خب یه آمادگی دارن، به این ما میگیم. ولی یک سری مریضا پیش میاد، خیلی به ندرت این مریضا هستن که شما غیر منتظر است، یعنی مورتالیتی ریتش مثلا 5%، 1%. اینا خیلی کم پیش میاد تو اتاق عمل از بین برن، خیلی کم همه جراح کم دارن. این مریضا رفتن و گفتن به خانوادهشون کار بسیار دشواری است. من خیلی کم داشتم، یعنی در تعداد اعمال جراحی 9000 شاید به تعداد انگشتان 1 دستم نداشتم. نمیدونم، آمارش رو ندارم الان، نمیتونم چون کلیر و شفاف بگم عدد براتون نمیگم. خیلی نداشتم، خیلی کم. شما تو 9000 1-2 تا خیلی کم. ولی من سعی میکنم خودم برم کلیر و شفاف به همراهی ها بگم من خدا نیستم این، و بگم چه اتفاقی افتاده. چون بعضی وقتا ببینین عمل جراحی قلب همش به تو بستگی نداره، یه تیم ورکینگش خیلی قوی میخواد. ببینین من یه جراحم، یه تیم بیهوشی اون بالاست، امکان داره بیهوشی خطا کنه، ولی به اسم جراح شاید تموم بشه. اون هست اون باید لوله بیهوشی خوب بذاره، داروی خوب بده، یک سری مراقبت ها. اصلا ما میگیم یه جراحی قلب خوب انجام بشه 50% باید یه بیهوشی پرفکتی داشته باشی که مشکلی برات پیش نیاد. یک گروه هستن 2 نفر، یه دستگاهی داریم اندازه میز جلو من بزرگی، دستگاه ما میگیم دستگاه قلبی ریوی مصنوعی، خون بدن انسان رو میبریم تو اون لوله ها ما. یعنی من 2 ساعت که دارم عمل میکنم، 1 ساعت عملم چقدر طول بکشه، قلب وایستاده از حرکت، اون داره خون میده. آمد اتفاق برای اون دستگاه افتاد. ما یه دستگاهی داریم برام اکسیژناتور، این اکسیژناتور خون میره توی این اکسیژنه میشه و میره توی این دستگاه پمپ میشه به قلب برمیگرده دستگاهش. خب اومد و
این دستگاه خراب شد، لوله های کدوم یه مشکلی براشون پیش اومد، این دستگاه اکسیژناتور خراب شد، پیش اومده. گرچه به سرعت ما عوض میکنیم، یعنی در عرض 30 ثانیه، چون ما 2 دقیقه مجازیم خون به قلب به مغز نرسه. ببینید حساس ترین عضو بدن برای نرسیدن به خون مغزه که اگه 2 دقیقه به خون بهش نرسه میمیره مغز. بعد قلب، کلیه‌ها تا 20 دقیقه، اندام‌ها تا 6 ساعت، قسمت مختلف مغز از همه حساس تره. تو این 2 دقیقه اونا باید اون دستگاه رو عوض کنن. یعنی من خون که وای میسته، اینم هست بعضی وقتا دست ما نیست، یعنی ما یه سری وسایل دیگه، ابزار و وسایل، ولی برای جراح خیلی کم پیش میاد. من سعی میکنم، جراح مختلف استراتژیاشون مختلفه، سعی میکنم میرم دم در اتاق من، ولی کار بسیار سخت، خیلی سخته، خیلی سخته شده برخورد کردن همراهی مریض با جراح، بخصوص اگر شما آنانس یا اعلام قبل عمل به مریض شرایطشو نکنین. مثلا مریض رو قبل عمل آماده نکنین، همراهیار بگین بابا من اصولا سعی میکنم با 99% مریضا، مگه 1% خیلی اورژانس باشه بیارم اتاق عمل، ولی همیشه همراهی مریض رو صدا میزنم و بهش میگم این ریسک مورتالتی چقدر، و میگم که این عمل قلبه. بالاخره ببینین شما الان یه آمپول پنیسیلین رو اگه برین یه جایی بزنین و تستش نکنین امکان داره حساسیت بدین، و این حساسیت خدای نکرده منجر به مرگ کسی بشه. عمل جراحی قلب عمل بسیار سنگینیه، یه تیم 7-8 نفره تو اتاق عمل دارن رو این کار میکنن و باید حتما جراح قبل عمل یک تقریبا آمادگی به همراهی مریض بده که اگر خدای نکرده اتفاقی افتاد تو اتاق عمل بعد شرمنده‌شون نشه. ولی کار بسیار سختیه، خیلی سخته. من خودم میگم، بعضی جراحا به تیم جراحی میگن، به دستیارشون میگن، میرن بهشون میگن، ولی خب بالاخره خانواده حق دارن. من بوده یکی از دوستان خیلی صمیمی من بود، مادرش ابتلا به یک بیماری بسیار سخت قلبی بود، گرچه من بهش گفته بودم، ولی خب تو اتاق عمل متاسفانه مال چندین سال پیشه در نیامد از عمل، مجبور شدم برم به خودش بگم. خیلی برام سخت بود، تا یک هفته حتی اشک چشمم در اومد، ولی خب دیگه زندگی همینه، سر زندگی گفتم تولد، مسیر زندگی است و مرگ. دلیل اینکه این سوالو پرسیدم اتفاقا خوب شد که این توضیح رو دادی، چون می‌خواستم ازتون بپرسم. من با مادرم که صحبت می‌کردم، چون قبل جراحی به مادر من گفته بود که احتمال اینکه آرش رو ببرم اون تو و برگرده بیرون خیلی کمه، و مثل که مادر من حال احوالش هم مساعد نبود، یعنی فکر می‌کنم از هوش رفته بود چطوری که به من توضیح میداد. خیلی برای من سوال بود که خب چرا مثلا قبلش چه نیازی هست که اطلاع بدید به مریض، که به همراه مریض که اون چند ساعت هم در تب و تاب، یعنی در تو خوف و رجا بگذرونه. ولی خب دلیلی که الان به من ارائه کردید دلیل منطقی هم هست، چون بعدش اون وقت ممکنه انتظار جدا مواجهه با اون صحنه رو نداشته باشه. اینکه از قبلش آمادگی بدید یه موضوع، اینکه لحظه با این صحنه مواجه بشه بدون آمادگی یه موضوع دیگه است. پیچیده ترین کیسی که تو یادتون مونده باهاش دست و پنجه نرم کردید و بیشتر فشارتون داده و فشردتون کرده چی بوده مشکلش و خاطرتون هست؟ آره، قبل از این که من سوال شما رو جواب بدم این چیزی جالب براتون بگم. مریضایی که با امید، با شوق، با اشتیاق به زندگی میان، محال ما اینا رو از دست بدیم. خیلی جالب. حتی سخت‌ترین عملا، من یه خاطر خیلی کوچیک بدم. این آقای بود 80 سال، 78-80 سال بود، فرزندش خارج از کشور یادم زندگی میکرد، تو کشور بکنم اتریش بود یا بلژیک. این 2 دریچه قلبش مشکل داشت. من با 2 دریچه رو اول میکردم، فکر کنم یکی از رگای قلبش هم مشکل داشت که اونم یعنی 3 عمل داشت، عملای سنگین. من اینو آوردم اتاق عمل، گفتم آقا عذر میخوام شما همراهیت کجاست؟ من با ایشون. گفت من پسرام خارج از کشورن ولی یکیش صبح عمل میرسه آقای دکتر. من اینو آماده کردم، آوردم ببرم داخل اتاق عمل. دم در اتاق عمل که میخواستم ببرم داخل، دیدم یه آقای اومد خیلی شیک پوش، اتفاقا کراواتی هم زده بود. گفت آقای دکتر تقی‌پور کیه؟ گفتم بنده هستم. گفت آقای دکتر پدر من شما میخوان عمل کنید؟ بله. گفتم که میخوام باهاتون شرایط چه. گفتم آقا رو یکم دور کنین. مریض رو دور کردم، من مریض رو تنها رفتم توی اتاقی با پسرش. گفتم آره پدرت 3 تا عمل داره، 2 تا دریچه رگ، و این عمل مرگ و میرش در شرایط معمولی حساب کنیم حدوداً 17% تا 20%. امکان داره پدر از عمل در نیان، 80% در میان. ولی پدر شما یه چیز فاکتور خطرناک سن بالا داره،
سن بالا خطرش باز بیشتره نسبت به زیر مثلا 70 سال 60 سال. و گفت اگر اینجوری آید دکتر بذارین زندگیشو اینجوری بکنه. پدرم حالا علائم داشت، یعنی نمیتونه 100 متر راه بره، 100 متر راه میرفت تنگی نفس داشت. گفتم پدر رو بیاریم بغل پسرش. آمد بغل پسرش گفت بابا اگه اجازه بدید دیگه آید دکتر شما رو عمل نکنن، شما نزدیک 80 سال سنته، زندگی کن دیگه. همینجوری گفت نه به تو مربوط نیست، این آقای دکتر منو عمل میکنه، من خوبم میشم. اصلا تو از خارج اومدی راجع به بدن من تصمیم بگیری؟ بدن منو خودم تصمیم میگیرم. اگرم من زیر عمل فوت کردم حقی نداری بی آقای دکتر بگی بالا چشمش ابرویه ها راضی نیستم در من ولی در میام. من از عمل خیلی جالب بود. ما خلاص رفتیم اینو عمل کردیم، 2 تا دریچه عوض کردیم، یه رگش هم پیوند زدیم و آوردیم بیرون و رفت آیسیو. از همه مریضامون از بیهوشی زودتر به هوش اومد. روز بعدم به من اطلاع دادن که داره تو آیسیو راه میره. حالا من 80 سال. میخوام بگم که کسانی که امید به زندگی دارن، ولی کسانی که دپرسن، افسردن، یعنی همش میگن که من دیگه میمیرم، من داشتم مریض اینجوری، باور کنین ها که ناامید اومده و همجورم رفته. خیلی این سوال تو میتونم اینجوری پاسخ بدم. کسانی که شور و اشتیاق به زندگی دارن، سن محدودیت هست، نه به اون ترتیبه که ماها روش خیلی فوکوس میکنیم. کسانی که شور و اشتیاق و امید به زندگی دارن نتایج خیلی خوبی میگیرن از عمل جراحی. یعنی عمل جراحی خیلی خوب، یعنی این کورس عمل جراحی چه زمان عمل و چه بعد عمل خوب سپری میکنن. تا کسانی که ناامیدن یا عفونت میکنن یا یه عارضه دیگه براشون پیش میاد بعد از عمل جراحی، مدت ها تو بیمارستان میمونن. میتونم اینجوری جواب بدم که ایناست. و سخت بودن کیس، ببینین سخت بودن که سوالی که فرمودین که کیسایی که خیلی سختن، آره ما هر روز ببینید، من گفتم هیچ بیماری با بیماری دیگه مشابه نیست، همه کیسا برای ما سختن. ما کیس ساده در جراحی قلب نداریم، ولی اونایی که چند تا عمل پیچیده دارن، مثلا 2 دریچه با رگن، قدرت انقباضی سکته کردن، قلب قدرتی ضعیفه، ما قلب قدرت انقباضی 60% اینجوری میزنه، پمپ میکنه، اینا قلباشون خیلی ضعیف میزنه و چند تا بیماری رو با هم دارن، برای ما خیلی پیچیده ترن. هم خودمون تایم عملمون طولانی، ما باید قلب رو بریم زیر دستگاه قلبی یعنی مصنوعی، زمان طولانی نمیتونیم اونجا نگهش داریم. قلب باید سریع خون رو برگردونیم به قلب، یعنی قلب باید جراح با تجربه باشه، فرض باشه، سریع بتونه جمع کنه. یعنی عملای پیچیده‌مون خیلی فشار بیشتری رو ما میاره تا عملایی که ساده‌ان، مثلا عمل بایپاس عروق کرونر عمل زیاد سنگینی نیست، بخواد اگه 1-2 رگ باشه، ولی عملای پیچیده خیلی سخت‌تره برامون و تمهیدات بیشتری رو قبل عمل فراهم می‌کنیم و با همراهی‌هاشون هم بیشتر شرایط رو توضیح میدیم. دکتر با این موضوع مواجه شدید که کسی اون زمان طلایی درمانش رو به واسطه مثلا توجه به طب سنتی مثلا از دست داده باشه؟ چون من چندی پیش با یه متخصص ژنتیکی در رابطه با نقد خرافات و اینا صحبت می‌کردیم، راجع به این انواع اقسام طب هایی که مثل ریگ ریخته و متاسفانه هی داره سبز هم میشه و هیچ ربطی به شواهد و قرائن پزشکی هم نداره صحبت کردیم. این که خب خیلیا با یه شخص وقتی میره به عطاری مراجعه میکنه احساس میکنه پزشک اونجا نشسته و تمام امراضش رو فکر میکنه در داخل یه عطاری میتونه درمان بکنه و این آسیبزاترین بخشش از دست دادن اون وقت طلایی درمانه. تو مواجهه با یه همچین وضعیتایی چه میکنید؟ آیا اصلا برخورد داشتید؟ توصیه‌ای دارید به مردم در رابطه با این گرایش برخی به طب سنتی، به طب گیاهی؟ من درک میکنم که ما تمام به حال داروهامون رو هم از دارایی همین کره‌ای که توی زندگی میکنیم گرفتیم، ولی خب شواهد و قرائن هست، سنجه علمی هست، تست آزمایشگاهی میشه. واکنشتون به این وضعیت چیه اگه با بیماری بهتون مراجعه بکنه که مثلا برای گرفتگی عروقش رفته از عطاری چیزی گرفته؟ ببینید آرش، با اومدن دانش یک نوری بر تمام زوایای تاریک علم انداخته. یه سوالت این جواب میتونه بگم. وقتی دانش میاد همه چی میره کنار. دانش که یه زمانی بود بو علی سینا بود، بله این کتابای علمی به این صورت گسترده، یه چشم کوچیک ما 4 تا فوق تخصص داره، اتاق قدامی، اتاق قلبی، شبکیه،
انقدر دانش گسترده شده، تاریکی رو نذاشته، همه جا رو روشن کرده. الان ظلم و جفاست. عده‌ای توی ایران ما متاسفانه توی این فضاهای مجازی تبلیغی میکنن راجع به طب سنتی. من نمیگم طب سنتی جایگاه نداره، جایگاه داره. طب سنتی به عنوان طب مکمل میتونیم، ولی برای هر بیماری، برای هر دردی، برای هر شرایطی طب سنتی پاسخگو نیست. من 2 تا مثال براتون بزنم. یه خانومی، من میخوام این مثالا رو میزنم که کاملا مردم لمسش کنن با گوشت و پوست، چون اینا بعضی وقتا مخاطبایی که این خدا کنه این ویدیوکست یا پادکست شما رو ببینن، چون بعضی از اینا که ببینن متوجه میشن من کیا رو میگم. یه خانومی رو به من معرفی کردن، رفتم تو بیمارستان دیدمش، دیدم دریچه قلبش دچار تنگی شدیده و باید و نفس میزد، یعنی اینقدر نفسش تند بود. من گفتم دریچه که 2.5 سانته شده 1.5 سانت، 1.5 کمتر از بخوام 1 سانت. اینقدر این شدید دریچه گرفته بود که به هیچ نفع این هیچ کار نمیتونستیم بکنیم، باید حتما عمل جراحی میکردیم. من اینو دیدم، سریع اسکیجول کردم برای فردا عمل جراحی، فردا صبح بیاد عمل جراحی بشه. بعد از ظهر به بخش زنگ زدم، گفتم مریض مرخص شده. گفتم چرا مرخص شده؟ داره میمیره این مریض. گفتم یه آقای دکتری اومده تو بیمارستان دیده از این طبای سنتی، گفته ندید خودتو دست جراح قلب، سینه‌تو انقدر باز میکنه فلان، من بیام بعد از ظهر مطبم یه زالو میندازم تمام دریچت خوب میشه. خلاصه من دنبال آدرس این مریض بودم، گفتم چیکار دارم ولش کن. دیگه برده بودن از بیمارستان. آرشون خدا شاهد 2 روز طول نکشید. 2 روز بعد من تو بیمارستان بودم، منو تو اورژانس بیمارستان پیچ کردن، گفتن آقای دکتر تقی‌پور اورژانس. رفتم این خانمو دیدم شرایط 2-3 تا بالش زیر سرش گذاشتن و شرایطش بسیار وخیمه و نفس میزنه و در همراهیاش اومدن پیش من عذرخواهی. آقای دکتر گفتم خب چرا با من مشورت نکردین؟ چرا به من نگفتین؟ ما بردیم پیش همون آقای دکتر، یه زالو انداخته پاشو شرایط. بالاخره من مریض رو بردم سریع با یه شرایط بسیار ناگوار به اتاق عمل و سریع عمل جراحی کردیم و دریچه میترالش رو عوض کردیم و مریض خوب شد. بارها شده من با این مریض. یه مریض دیگه اومد پیش من، یه آقای بود از شمال، من هنوز اسمش یادم، آقای موسوی نامی بود. گفت آقای دکتر رگ‌های قلب گرفته ولی یه تکنیک اومده 40 تا 30 رو با آب لیمو و با عسل اینا رو تو هم قاطی میکنن میکوبن، اینو منم شنیدم، یک هفته در تمام رگ‌های قلب رو باز میکنه. آره خلاصه اینا مرخص کرد. جالب داستانی اینو مرخص کرد. یه هفته بعد من دیدم اومده مطب من، آقای دکتر گفتم من که بهت گفتم سرجان چرا گوش به حرف من نمی‌کنی؟ گفت خب الان بنویس که ببریم، بابام درد داره. من بردم این مریض رو بیمارستان بستریش کردم. بعد از ظهر ساعت 6-7 بعد از ظهر بعد مطب من تا بستری شد ساعت 9 شب. گفتم اول وقت ساعت 7 صبح بذاریم من اینو عمل کنم. آمدم 7 صبح برم از اتاق اول، دیدم بچهش بودو میاد پیش من، اشک از چشما جاری و گریه. آقای دکتر ببخشید بابامو نمیخواد ببری دیگه اتاق عمل. پدر من دیشب نصف شب ساعت 3 شب عمرشو داد به شما. من از اینا اگه بخوام الان مثال بزنم میتونم 1 ساعت برای شما توضیح بدم. ببینین عزیزان من، مخاطبان عزیز، کسانی که حرفای منو گوش میکنین، من یه تجربه 30 ساله در این حوزه دارم، پزشک جراحم. اینها به عنوان داروهای مکمل میتونن استفاده بشن در بعضی از بیماری ها، ولی برای هر بیماری طب سنتی رو تجویز نکنین. ولی متاسفانه دیکون دستگاهی درست کردن، عده‌ای رفتن دوره‌های مثلا کوتاه مدتی دیدن 4 تا ببخشید من میگم علفی چیزی رفتن فهمیدن مثلا نعنا برای چی خوبه. شبید اینا قدیما بوده، پدر مادرای منم میدونن، مادر بزرگا ما میدونستن که دل درد یه دارو بهش میموندن دیکون دستگاهی و مردمو متاسفانه منحرف میکنن از درمانهای روز. من یه چیز جالب براش بخوام بگم. اول انقلاب متوسط عمر در کشور ما 55 سال بوده. 55 سال، یعنی هر کی 55 سال متوسط عمر بوده. امروزه که من با شما صحبت میکنم متوسط عمر ایرانی شده 75 سال. به چه لطفی این شده؟ با طب سنتی شده؟ طب سنتی این کارو کرده؟ دستاوردهای مختلف دانش بشری به این روز رسونده ما رو. در کشورهای خیلی پیشرفته دنیا مثلا حالا ژاپن یا بعضی کشورهای اروپایی این متوسط تا 90 سال رفته. کی این کارو کرده؟ من رزیدنت جراحی بودم. جالبه سال 1172 تا 76 در دانشگاه مشهد.
شبی نبود من آرش یک مریض و شکمش رو اینقدر باز نکنم که معدهش سوراخ شده. یه دارو اومد به نام پنتوپرازول که الان همه دارن مصرف میکنن، معده‌هاشون درد میکنه، میره داروخونه یه پنتوپرازول بهش میدن، درد معده‌اش خوب میشه. با اومدن این انقلاب ایجاد شد. الان بریم ببینیم کسی معده‌اش ناشی از زخم معده پاره میشه، زخم معده کامل به محض که درد شروع شد میرن دارو رو بهش میدن خوب میشه. آخه عجیبم برای من اینه که وقتهای تجویزهایی میکنن که من کاری به اون عطاره یا به اون طبیب سنتی ندارم. عقل سلیم اگر از جانب خود کسی که بهشون مراجعه کرده هم درست کار بکنه، یعنی یه مقداری از علیت سر در بیاره، به این شک میکنه. برای یک بیماری جدی به عنوان مثال یک جوشونده تجویز وقتی میشه، حتما من نمیگم که نیست، حتما ممکنه ماده مؤثره‌ای هم در اون جوشونده باشه که طی تجربی حداقل استقرا شده باشه که این یک کاری هم میکنه. ولی مسئله اینه که شما با اون جوشونده، اولا برای اینکه به اون دوز مد نظر برسه که شما یک دارویی رو به یک بیماری بدی، این باید حتما در سطح آزمایشگاهی سنجیده شده باشه. و بعد وقتی شما تو یک جوشونده یه چیزی رو به کسی میدی، این شاید نیاز باشه 40 لیتر از اون جوشونده بخوره تا به اون دوز برسه، اون ماده مؤثر به اون دوز برسه، و تو این 40 لیتر چیزای دیگه ای هم داری به خوردش میدی که قابل کنترل نیست. و این خیلی برای من عجیبه. اون ور که یک دکون دستگاهی باز شده براش رو من درک میکنم و به هر حال یک پولی رد و بدل میشه، یک درآمد، محل کسب درآمدیه. ولی من این ور جامعه رو نمیفهمم که چطور میشه در عصر امروز، یعنی یک بشر معاصر ما با وجود هوش مصنوعی و این همه تکنولوژی و این همه دانش، برای درمانش رجوع بکنه به همچین چیزی. من اینو نمیفهمم. متاسفانه فقر فرهنگی تو کشورهای جهان سوم این بلا رو سمت بشر آورده. ببینید در شما کمتر تو کشورهایی که همه چیز بر اساس دانش و علمه. شما همینجا که صحبت اولیه‌مو من کردم، گفتم دانش هر جا رفت تمام تاریکی‌ها رو روشن کرد. در کشورهای جهان سوم یا کشورهای امثال ما متاسفانه فقر فرهنگی که در مردم وجود داره و عدم مطالعه مردم و عدم دسترسی به منابع علمیشون. ببینید برای یک فرایند ساده شما ببینید تو کشورهای دیگه همه میرن دنبال مطالعه. من تو پرکتیسم کمتر کسی رو دیدم بیاد مستقیم بره یک مثلا راجع به بیماریش یه مطالعه بکنه، بیاد بگه آقای دکتر راجع به این بیماری من شما یه توضیحی بده، بگو چه کاری میخوای بکنی، چه کار میخوای بکنی، نتیجهش چی میشه، چه عوارضی داره. ولی شما وقتی اینو توی کشور جهان اول یک کشور دیگه میری میخوای تو این پرکتیس انجام بدی، یه نفر میاد شاید 1 رو 10 دقیقه راجع به بیماریش از شما میپرسه و این باعث شده که یه دمجی که شما گفتین یک سری دکان‌های اینجا باز کردن و از اون دانش اندک مردم سوء استفاده میکنن و توضیح لازم به مردم داده نمیشه و این علت عمده‌ایه که شما الان اشاره کردین به اینه که مردم به این سمت و سو سوق داده میشن و هیچ وقت فکر هم نمیکنن. شما وقتی که علم نداشتید که فکر نمیکنی راجع به چیزی که شما مثلا توی یک ماده گیاهی، ماده مؤثره چقدر که شما رو بخواد درمان کنه. اگر به این درجه از آگاهی جامعه ما برسه، انشالله اون روز هر کس میره سر جای خودش میشه. آخه حد یقف نداره. اگه اینجایی که میگید متوقف میشد مسئله نبود. مسئله اینه که طرف عفونت و نمیدونم سینوزیت و میگرنش رو ترجیح میده با عنبرنسارا درمان بکنه تا اینکه بره پیش پزشک. متاسفانه بله، متاسفانه همین عدم آگاهی و آرشون فقر فرهنگی و دانشی جامعه است. با پیشرفت هوش مصنوعی فکر میکنید در آینده ممکنه این توازن تغییری بکنه یا اصلا اساسا خودم فقط بخوام به جراح قلب بپردازم، فکر میکنید ممکنه یه روز بازوهای هوش مصنوعی جای دست جراح قلب رو بگیره و واکنشتون اون روز به یه همچین چیزی چیه؟ کارهایی که یدی هستن یا ما بگیم منوالن، شاید ربات‌ها الان خیلی از اعمال جراحی هستن که توسط ربات، ببینید یه رباتی داریم که در جراحی قلب هم استفاده از میشه به نام داوینچی که این ربات میاد بعضی از کارهایی که جراح انجام میده انجام میده، مثلا بعضی از فرآیندهای جراحی رو انجام میده، ولی ببینید یه شرایطی رو جراح این عمل داره اون ربات شاید نداشته باشه
گرچه داره با هوش مصنوعی به این سم میره، ما بالاخره چه بخواهیم چه نخواهیم در چند دهه آینده بعضی از رشته‌های پزشکیمون تحت تأثیر جریان هوش مصنوعی قرار میگیرن. میان یک سری سیمتوم و ساین، یک سری علائم رو به هوش مصنوعی میدن، هوش مصنوعی چند تا تشخیص رو وسط میذاره، از اون 4 تا بالاخره یکی از تشخیصات درست در میاد. به اون سمت دارن میرن. آینده هم باید با آینده حرکت کنیم، باید پزشکی به اون سمت بره. خیلی نه پزشکی ها، خیلی از کسب و کارهای دیگر هم تحت تاثیر این هوش مصنوعی قرار خواهند گرفت. شما همین الان بخواید مثلا یه نامه بنویسین به جایی، خب با هوش مصنوعی براتون میدین نامه‌تون رو می‌نویسه. می‌خواید یه آدرسی رو پیدا کنین، هوش مصنوعی به راحتی براتون پیدا می‌کنه. می‌خواید یه وسیله رو بخرید، هوش مصنوعی به راحتی تو حوزه پزشکی به نظر من در خیلی از رشته‌های تخصصی هوش مصنوعی جایگزین خواهد شد. ولی رشته‌هایی که با حس بیمار سر کار داره، ببینید بیمارها تنها ما جسم بیمار رو آرشون درمان نمی‌کنیم، ذهن بیمار هم درمان میشه. خیلی از بیماری سایکوسوماتیکن، یعنی روانی تنی‌ان. باور کنین من یک آمار بهتون بدم، این آمار سرانگشتی تو مطب خودم میگم، شاید به اغراق نباشه 60-70% بیمارایی که مراجعه میکنن به اطباء تو نه تنها ایران، کشورهای مختلف، بیمارایی که جسمشون آزرده نیست، روحشون آزرده است، ذهنشون آزرده است و ذهن آزرده جسم رو خراب میکنه. خیلی از زخمای معده، زخم معده، آرتروزهای مفاصل، فشار خون، خیلی از بخوام اینجا لیست کنم براتون خیلی لیستا میتونم بدم. اینا ناشی از خرابی ذهنه. ذهن مریض جسم رو خراب میکنه. پس در نتیجه میگیریم که بعضی جاها هوش مصنوعی میتونه تو طبابت خیلی بیاد جایگزین شه، بعضی جا هنوز احتیاج به کار زیادی داره، چون هوش مصنوعی اون حسی رو که طبیب به مریضش منتقل میکنه نمیتونه انتقال بده. من یه تجربه جالبی از خودم دارم. من زمانی که کرونا اتفاق افتاد یه مریض کرونایی رو عمل کردم که متاسفانه در شرایط خیلی اورژانسی بردمش اتاق عمل. دور قلبش خون جمع شد و بهش میگن تامپونات، که اگر من سریع بردم این نمیدونستم کرونا داشت و تو اتاق عمل یه سرفه کرد که این سرفه باعث شد که یه مقداری ترشحاتش، من ماسکم کامل روی دهان و بینیمو نپوشونده بود و من یه کرونای وحشتناکی گرفتم. تقریبا شاید 70% ریم کرونا گرفت، طوری که منو بردن آی سی یو. تقریبا 1 هفته توی آی سی یو بودم و اون 1 هفته دیالیز میشدم و خیلی حالا بگذاریم داستان اینجا. من خیلی از مریضا رو دیدم که از لحاظ ذهنی خودشونو باخته بودن، یعنی از لحاظ ذهنی کاملا خودشو تسلیم کرده بودن دست کرونا و اینا متاسفانه مشکلات عدیده، خیلیاشونو از بین رفتن، خیلیاشون دچار آرزوهای وسیع شدن. من میخوام بگم اونجا من از ذهنم خیلی استفاده کردم و خیلی ذهنم رو هوشیار کردم که ذهن با جسم رو شفا بده. جسم بیمار ذهن رو بیمار میکنه، ذهن بیمار بیشتر جسم رو مریض میکنه. پرداختید به موضوعی که مربوط به ذهن میشه. واقعیت اینه که به درازا میکشه بحث اگه بخوایم راجع بهش صحبت بکنیم، چون واقعیت اینه که تو این شرایط اجتماعی، اقتصادی، سیاسی تو کشور واقعیتش اینه که من بعید میدونم آدمی با ذهن آماده و سالم شب سرشو بذاره روی بالش، چشمشو ببنده و بخوابه. انواع و اقسام فشارهای اجتماعی و اقتصادی داره به همه میاد و این اتفاق خیلی میدونم که از جانب مثبت داشتید بیانش میکردید، ولی اتفاقا برای من نگران کننده تر شد اینکه واقعا ذهنیت سالم باقی نمیمونه با این وضعیت. یعنی همه چیز در حال تغییر و تغییر، هیچ کس درگیر هیچ ثباتی نیست، هیچ کس از وضعیت فردا خبر نداره و این خیلی غم انگیزه. واقعا نمیدونم چه باید کرد براش، از دست من و شما قطعا خارجه. به ذهن سالم پرداختید. من یه سوال از خود شما بپرسم. شغل شما خیلی استرس زاست، یعنی هر بار که میخواید به عمل جراحی بپردازید قابل درکه برای من که دارید عملا دست شما درگیر دست و پنجه نرم کردن با جان یک آدم. هر چقدر هم که درصد مرگش پایین باشه احتمال خطا این درصد رو بالا میبره. سوال من اینه که در لحظات استرس‌های قبل جراحی آیا متد خاصی برای آروم کردن خودتون دارید؟ روتینی داره؟ چه میکنید؟ ببینین سوال خوبی کردین آرش. ما هم بالاخره مثل بقیه مردمیم، بالاخره زندگی داریم، زندگی شخصی داریم،
زندگی شغلی داریم، زندگی اجتماعی داریم با مردم. می‌بینیم یه جراح باید یک هوش علاوه بر هوش علمی، هوش اجتماعی و عاطفی خوبی هم داشته باشه. یعنی مسائل مختلف زندگی روش تأثیر نذاره، یعنی به نوعی تک‌بعدی نباشه توی یک بعد، ابعاد دیگر زندگیش هم باید مدیریت کنه. یعنی کار یه مقدار سختیه، ولی خب برای ماها که این شغل رو انتخاب کردیم، اگر یه ذهن پویا، خلاق و آماده‌ای نداشته باشیم که بتونیم در زمانهای مختلف از اون ذهن در جایی که لازم ازش استفاده کنیم، متاسفانه میتونیم آسیب بزنیم به بیماری که زیر دستمونه. برای همون حالا من تجربه شخصی خودم رو میگم. من وقتی وارد محیط کاری میشم، یعنی بیشتر اتاق عمل، من محیط کاری میشم اتاق عمل جراحی قلبه، سعی میکنم یه محیط شاد و یه محیط دور از استرس رو برای خودم و تیمم فراهم کنم، به طوری که مثلا اول یه داستان، منظورم داستان یه ضرب المثل، یه چیز شوخ طبعی میگم توی اتاق عمل که بچه‌ها یه مقدار استرس هاشون بریزه، محیط رو تلطیف میکنم. چه اگه محیطمون محیط خیلی خشنی باشه، خیلی سخت باشه، درصد خطامون خیلی زیاد میشه. برای باید محیط نرم و تلطیفش کنیم که خیلی فشار و استرس رو تیم نیاد، چون اگه فشار و استرس بیاد درصد خطا زیاد میشه. و به طبع همینطور هم از وقتی از محیط اتاق عمل خارج میشیم، سعی میکنیم، من وقتی وارد منزل میشم سعی میکنم تمام مسائلی که تو اتاق عمل بوده همونجا جا بذارم، وارد خونه نکنم. اگرم بعضی وقتا از رفتاری من متوجه میشن که اتفاقی تو اتاق عمل برای من افتاده، سعی میکنم اون رفتارم هم تلطیف کنم. بالاخره یه بازیگر خوبی باید باشی، یه تعادلی ایجاد کنی بین این احتیاج به یک هوش هیجانی و عاطفی خوب بین محیط کار و محیط اجتماع و محیط منزل. بالاخره ما وارد اجتماع میشیم، یک سری فرآیندامون تو اجتماع داره صورت میگیره. من بخوام همون رفتار و اخلاقی که تو اتاق عمل دارم ببرم اجتماع، به اجتماع ضربه زدم، به خودم ضربه زدم، به منزل هم ببرم، به خانواده‌ام لطمه زدم. کما اینکه پزشکا هستن که این ابعاد رو بهش توجه نمی‌کنن، این هوش‌های مختلف و صدمه‌ای می‌بینن، هم خودشون هم خانواده‌شون هم اجتماعشون. به طبع یک تعادلی باید بین این باشه. ما خودم طوری هستم وقتی میرم اتاق عمل سعی میکنم پلن نقشه عملم از قبل طراحی کنم که چه کاری میخوام انجام بدم، محیطم یه محیط تلطیف کنم و محیط آرام بخشی کنم پر از شادی که تیمم ضربه نبینه. و به طبع وقتی برم میگردم همین کارو انجام میدم. آره کار یه مقدار سختیه واقعا، بعضی وقتا شدنی هم نیست، به خصوص وقتی که شما یه بیمار خیلی کمپلیکه دارین، یه بیمار خیلی پیچیده دارین، یه مقداری شاید تعادل بین اینها کار بسیار سختی باشه. عذرخواهی هم میکنم، من خیلی به سوالات شخصی از شما میپردازم، چون اگه قرار باشه صرفاً به مسائل پزشکی بپردازیم قطعا ممکنه خیلی خشک و خسته کننده باشه برای مخاطب. عالیه. و اینکه بیشتر دلم میخواد که با روحیات یک جراح آشنا بشه، با جراحی که دائما جان مردم زیر دستشه و این واقعا مسئولیت سنگینیه، جدا مسئولیت سنگینیه. من که بهش فکر میکنم، من یه وقتا پشت دوربین، جلوی دوربین که میشینم، از قبلش دارم به این فکر میکنم که برنامه بعدیمون، فیوز بعدی با چه مهمانی، راجع به چه چیزی صحبت بکنم که یه چیزی به مخاطب اضافه بکنه. واسه تولید یک برنامه احساس مسئولیت بسیار سنگینی میکنم که بعداً بتونم از اون 2 ساعت وقتی که از مخاطب گرفتم دفاع بکنم، راجع به اون 2 ساعت بتونم ادعا بکنم که چیزی بهش اضافه کردم. و بعد اینو توی این اسکیل بزرگ که میبینم یک نفر جان یک آدم دیگه زیر دستشه، اصلا خیلی هولناکه برای من. چقدر کار پرمسئولیت و جذابیه، در عین حال هولناکیه. اگه یه روز علم پزشکی به نقطه‌ای برسه و روشی رو کشف بکنه که دیگه هیچ کسی درگیر بیماری قلبی نشه، این خوشحالتون میکنه یا از دست رفتن حرفتون ناراحتتون میکنه؟ اتفاقا من خوشحال میشم. چرا؟ برای که من به حرفه پزشکی به عنوان یه جاب
اکونومیک یا اقتصادی زیاد نگاه نمی کنم. من روز اول به بعضی از عزیزانی که منو میشناسن شخصیتمو، من اصطلاحی دارم همیشه میگم تخم مرغامو توی سبد نمیذارم. من از حوزه پزشکی رو به عنوان حوزه درآمدزا برای خودم حساب نمی کنم. نه که رو درآمدش بگم حساب نمی کنم ها، درآمدش برام بد نیست، خوبه، ولی اگر درآمدی هم از این حوزه کسب نکنم تو حوزه‌های دیگه رفتم سرمایه گذاری کردم که از اونجا دارم. اگر شما فقط وابسته به حوزه پزشکی باشی به پول بهش نگاه کنی سخت خواهد بود. اگر این جابت یه مقداری تحت شعاع مسائل اجتماعی و مسائل سیاسی و مسائلی که امروز می‌بینین قرار بگیره. برای من توصیه‌ام به عزیزان اینه که وقتی به رشته پزشکی میان یا میان درس پزشکی میخونن یا جراح میشن یا طبیب میشن تو هر رشته‌ای، یه بیزینس دیگه کنارش داشته باشن، تخم مرغاشون رو یه سبد نذارن که اینو بیشتر به عنوان پول بهش نگاه نکنن، این جابو به عنوان ممر درآمد اصلیش نگاه نکنن. من الان در حوزه‌های دیگه سرمایه گذاری کردم و بیشتر درآمدم از اونجاها میاد تا حوزه پزشکی. برامون زیاد به مریض به عنوان یک چی میگن، حالا شما مثالی عرض کردین، شاید مثال خیلی قشنگی هم نباشه، به عنوان پول بهش نگاه کنم. بیشتر عشقمه، علاقمه که دوست دارم وقتی که یک نفر میاد زیر دست من و نجات پیدا میکنه، فارغ از درد میشه، این برای من لذت بخشی، اندورفین، انکفالین مغزمو خیلی زیاد میکنه، سروتونینمو میبره بالا. انقدر مثل این کوهنوردی که میره اون قله کوه رو فتح میکنه، مثل کسی که تو المپیک یک مدال طلایی رو میگیره. من دوست دارم این مدالای طلامو زیاد کنم، اون ارزش معنوی کارمو بیشتر بهش بها میدم تا ارزش مادیم. به من مریض هیچ چی ندم، بارها شده، حالا گفتنش اینجا شاید صحیح نباشه که مریضی بوده نوچارج از طرف من شدن، اصلا پولی ندارن، پولی که نه اصلا همون حق بیمارستانشون هم تونستم یه جوری تعرفهشون رو کاری کنم که بتونن راحت بیان عمل جراحی کنم. بارها شده. برای همون نگاه، اگه نگاه مادی به این بخصوص این شغل ما که همونجوری که شما فرمودین هم مسئولیتش سنگینه، هم با جان مریض سر و کار داریم. بهتره که نگاه مادی نباشه. میگم این نگاه باید سیستم تأمین بده. بالاخره پزشک از یه جا باید تأمین بشه. پزشک اومده این همه درس می‌خونه، بخصوص رشته جراحی قلب شما میدونید رشته طولانیه. شما 7 سال که پزشکی میخونی، 4 سال هم میری تخصص جراحی میخونی، بعد 3 سال هم میری فوق تخصصی. یک جریان جالبی من بگم، الان چند سال کسی تو ایران وارد علاقه‌ای نداره بیاد آموزش رشته جراحی قلب ادامه بده، چون 27 سال طول میکشه. برای هم وزارتخونه اومده چیکار کرده، الان داره طرحی رو پیاده کرده از امسال که پزشک عمومی شدی به جایی که بری جراحی عمومی مستقیم بیا جراحی قلب بشی، چون نمیان دیگه. رشته خیلی رشته سنگینیه، پرطاقت، مسیرش طولانیه، درآمدش هم آنچنانی شاید نباشه و برامون شاید استقبالی نشه از این رشته. برامون توصیه‌ام اینه به جوان‌ها به خصوص، حالا از ما که گذشته، جوان‌هایی که میخوان به رشته‌های به خصوص جراحی یا رشته‌هایی که با جون مریض سر و کار دارن، بهتر برنامه‌ریزیشون طوری بکنن که از سبدهای مختلف مالی بتونن استفاده کنن. چقدر زندگی بیمارتون رو بعد از این که از زیر دست شما در میاد پیگیری میکنید؟ یعنی نمیخوام خیلی احساسیش بکنم، ولی به نظر میاد، برای من اینجوری بوده، شخصا برای من اینجوری بوده که زندگی من که جابجا شد واقعا از اون لحظه به بعد. اون جمله‌ای که توی مطب به من گفتید که از گور کشیدمت بیرون، برو و زندگی بکن، زندگی من رو قشنگ زیر و رو کرد واقعا، چون من همیشه بهش فکر میکنم. یعنی دائما من احساس میکنم همیشه تو وقت اضافم و این وقت اضافه رو عملا شما به من دادی. و برام سواله که براتون مهمه از این وقت اضافه‌ای که ممکنه به یک نفر بدید، اون آدم چه شکلی استفاده میکنه؟ پیگیر زندگی اونا میشید؟ ببینین مریضایی که ما عمل میکنیم تقریبا میشه گفت بالای 50%شون قدیمای مسئله میزدن، میگفتن وقتی تیغ جراح به بدن یکی بخوره اون دیگه مریض دائم اونه. مریضای ما اصولاً فالو آپ میشن توسط ما. ببینین اینا تا 1 سال بعد عمل که میان، اصلا 2 ماه اولو که میان، من بیمار بی‌وفایی بودم پس فکر کنم. آره ولی خب نه، بعضی بیماری شما با بیماری دیگه فرقو داشت. آخه ما جراحا دو قسمت داره کارمون. قسمت اول که جراحی میکنیم تا یه مدتی اینا 1-2 ماه پیش ما میان، بعد ما ارجاعشون میدیم به اون متخصص داخلی که اینو برای ما فرستاده، چون ما رشتهمون رشته ریفرال یا ارجاعیه. مریض استپ اول پیش ما نمیاد،
به ندرت پیش ما بیاد، گرچه بعضی‌ها میاد. میره پیش متخصص قلب. متخصص قلب یه مثلا آنژیوگرافیش میکنه، اکو میکنه، میبینه یه پرابلمی تو قلبش و احتیاج به عمل جراحی داره و معرفیش میکنه به جراح قلب. وقتی پیش ما اومد فکر میکنه که من طبیب اصلیش که من با اینکه بعضی مریضا رو جراحی هم میکنم، میگم تو دیگه به من کاری نداری، برو پیش متخصص قلبت، مجدد به من مراجعه میکنه. ارتباط خیلی خوبی با ما دارد. من خودم یه عادت دارم، اکثر مریضامو میشناسم، وقتی مطب میان بعضی وقتا اسمشون رو میگم تعجب میکنه، میگه آقای دکتر تو مثلا 2 سال 3 سال 5 سال چه جوری هنوز منو تو خاطرت هست؟ اکثر مریضام یه ارتباط عاطفی باشون دارم، دوستشون دارم، اونا منو دوست دارن و میان با هم ارتباط داریم، میان مطب سوالهایی میکنن. بعضی وقتا خب ببینید اینا چون قلبشون موتور زندگی انسان قلبه. من بعضی وقتا مثالی عرض میکنم، بچه‌ها میگم اگر موتور ماشینت خراب شد دیگه ماشین استارت نمیخوره، ولی اگه 4 تا چرخت خراب شد میتونی 4 تا لاستیک رو زیرش بندازی، موتور بالاخره روشن میشه. شما قلبت خراب بشه بری برقی قسمت بدنت هم درست کنی، بالاخره موتور ماشینت خرابه، موتور بدنت خرابه. چون این یک ارگان حساسیه در بدن و یکی بیشتر وجود نداره در بدن. ببینید شما اگه چشمتون کاری شد، فرض کنین یه چشمتون از دست دادین، با چشم دیگه میبینین، درسته میدان بیناییتون کم میشه. یه گوشتون از دست دادین، با گوش دیگه میشنوین، درسته میدان شنواییتون کم میشه. شما اگه خدای نکرده 2 تا دست دارین، یه دستتون با دست دیگه کار میکنه، درسته یه مقداری فیلد کاریتون یا پاهاتون. تنها جایی از یا مغزتون، اصلا مغز خون نرسه، یه نیم کره مغزتون اتفاق بیفته، با نیم کره دیگه میتونین کار انجام بدین. ولی تنها ارگانی که اگر کاری بشه شما منافات با زندگی داره قلبه. برای کسانی که عمل جراحی قلب چون اصولا یه ارتباطی با پزشکشون دارن، هر کاری میخوان بکنن، هر عمل جراحی میخوان انجام بدن، دندون میخوان بکشن، میخوان یه عمل جراحی چشم انجام بدن، میخوان بیماری دیگه دارن، میان از جراح قلبشون مشورت میگیرن. برای همون یه ارتباط صمیمی بین ما و اینا هست و همیشه مراوده دارن با جراح قلبشون و میان ارتباط میگیرن و سوال میکنن، پرسش‌هاشون رو میپرسن و کاراشون انجام میدن. یه بخشی از صحبتتون رو اختصاص دادید به این موضوع که سیستم باید بتونه پزشک رو خوب تغذیه اقتصادی بکنه که دوچاره این مسائلی که راجع به صحبت کردیم نشه. یه روز ذهن من رفت در رابطه با یک مفهومی که عموم مردم، البته عوام، یعنی ممکنه یک بحث توده‌ای باشه، عموم مردم راجع به صحبت میکنن چون از دور دارن میبیننش، این که پزشکا خیلی درآمد خوبی دارن و اتفاقا یکی از دلایلی که پزشکا، نگاه عمومی ممکنه باشه، یکی از دلایلی که پزشکا کمتر مهاجرت میکنن اینه که تو ایران خیلی درآمد خوبی دارن. اینو چه جوری نگاه میکنید بهش؟ ببینن چون در زمان نمیخوام بگم خیلی دور، قبل از این تورم‌های شدید ایران، یعنی 10 دهه قبل، آره ایران خیلی خوب بود. ایران 10 دهه قبل از این تورم، قبل از اینکه افسار گسیخته، متاسفانه قیمت ارز بین‌المللی دنیا بره خیلی بالا و پول ایران متاسفانه کم ارزش بشه انقدر. آره خیلی خوب بود ایران، درآمد پزشکا، حتی همون درآمدی که تو بخش دولتی کسب میکردن. چون ببینین نرخ ارز بین‌المللی ثابت بود، سالی یه بار تغییر میکرد. الان متاسفانه من یه آمار جالبی بدم از کشورهای اطراف ایران، همون ترکیه که هست، الان یک طبیب متخصص بین 30 تا 40 دلار برای یه ویزیتش میگیره. در کشورهای حاشیه خلیج فارس که من کارم میکنم بین 100 تا 120 دلار برای یک ویزیت متخصص و فوق تخصص گرفته میشه. در کشور آذربایجان همینجور، در حتی افغانستان ما کمترین ویزیت، مثلا الان یه ویزیت فوق تخصص در ایران فکر کنم 3 دلاره. 3 دلار یعنی کمترین ویزیت. آخه درسته یه مقداری پول با کم ارزشه، ولی به این ترتیب نه. الان دیگه من بهتون بگم ما فوجی از مهاجرت پزشکای جوان و پزشکای قدیمی رو به کشورهای مختلف حاشیه خلیج فارس، کشورهای اروپایی، آمریکا و کانادا داریم. خیلی زیاد. من خودم در رشته خودم الان از دوستان میشناسم بیش از 10-15 نفر مهاجرت کردن رفتن کشورهای دیگر دنیا. تا قبل از این خوب بود، ولی الان متاسفانه نه، درآمد پزشکا در ایران خوب نیست، مگر اینکه مجبور باشه پزشک به دلیل ناکارآمدی سیستم آتافاکت بگیره، یعنی پول همون تو جیبی از جیب یا آندر تیبل، هر چی حالا اسمشو میتونیم بگیم. خب اونم خب با توجه به شرایطی که شما اول این صحبت هامون فرمودین که شرایط اقتصادی مردم زیاد خوب نیست
خب به طب شما الان امروز میبینین که دلار چه قیمتی داره تو ایران و سیر سعودی تورم بسیار زیاده. اونم مردم بنده خدا نمیتونن و نمیتونه پزشک خب چشماشو ببند از همه این پول رو تقاضا کنه. نه الان شرایط مناسبی تو ایران نیست متأسفانه، اینو میتونم بگم. به عنوان سوال آخر من میپرسم، چون میدونم ممکنه از بیمارستانم تماس باهاتون بگم به واسطه اینکه هر روز جراحی دارید نمیخوام مزاحمتون بشم، البته که دلم نمیخواد این فرصت رو از دست بدم، ولی اگر پزشک نمیشدید فکر میکنید که چه حرفه‌ای رو انتخاب میکردید؟ من اگه پزشک نمیشدم بازم پزشک میشدم. حالا چرا بگم؟ چون سرنوشت من یه چیزی شما گفتین راجع به ذهن، حتما یه پادکستی بذار من راجع به این شاید بیش از 50-60 کتاب راجع به تصویرسازی ذهنی میخوام مخاطبام اینو بشنون از من. و خیلی جالبه توی کنفرانسی هم گفتم، الانم میگم، من خیلی چیزایی که تو زندگی رسیدم آرشون از تصویرسازی ذهنیمه. من خیلی انسان احساسی ام و از ذهن ناخودآگاه هم خیلی استفاده میکنم. چون ببینیم ما یه برین داریم، یک کورتکس مغز داریم که محاسباتمون رو انجام میده. یعنی من وقتی میگم 2+2 سری میگه 4، وقتی میگم 6 تا میگه 36. زیر اون یک unconscious mind داریم یا ذهن ناخودآگاهمون. کسانی که از ذهن ناخودآگاهشون استفاده میکنن و حس یه چیزی رو دارن و تصویرسازی رو میکنن در رو ذهنشون، همیشه به اون میرسن، به شرطی بهش باور داشته باشه. من کلاس اول راهنمایی بودم در شهرستانی به نام تربت حیدری 120 کیلومتر جنوب خراسان از مشهد. اونجا زندگی میکردم. پدرم کلاس اول راهنمایی، آره دیگه 56 بود، من کلاس اول راهنمایی بودم یا 57 بود، هنوز انقلاب نشده بود تو ایران. من شدم شاگرد اول اون مدرسه. کتابی همون زمان مال انقلاب سفید شاه بود، به من جایزه دادن که خیلی کتاب لط رنگی و زمان نبود. من همزمان تو تلویزیون ایران یک فیلمی نشون میداد، ما تلویزیون داشتیم، مال چی بود، فضانوردای گروه از آمریکا رفته بودن توی فضا، 300 تا توی فضانوردی بود اونجا، یه پزشکم توشون بود. اینا همون پزشک اینا رو درمان میکرد، سرمایه خورده بودن، هر کار کرده بودن. یه روز پیش این پزشک، منم بچه بودم کلاس اول راهنمایی که چند سالشه، 12-13 سال، داشتم نگاه میکردم، یه بنده خدا اومد پیش این دکترم، اسمش دکتر اسپایک بود، اومد پیش گفت من درد سینه دارم. بررسی کرد و با زمین تماس گرفت، گفت این رگ‌های قلبش گرفته، تو بود رگ‌های قلبی. این جراح بود، در حدی بود که میتونست آپاندیسی مثلا تو فضا کسی لوزه‌ای عمل کنه، چشمش عملش ساده رو یاد داشت. از زمین بهش دستور دادن این سینه مریض، حالا این فیلمه ولی خب بالاخره چیزایی داره نشون میده. سینه مریض رو وار کرد و درد اینو ساکت کرد، به رگ قلبش مثلا پیوندی زد. من بچگیم خیلی شبا که میخوابیدم مرتب تصویرسازی ذهنی میکردم، گفتم چقدر رشته قشنگی این میشه آدم جراح شد و اونم جراح قلب. با خودم بعد میگفتم نه، گفتم من که شاگرد اول شدم. اتفاقا ما رو سر صف این آقای حمزه زاده، حالا خدا رحمت کنه، فکر کنم فوت کرده، رئیس مدرسه‌مون، منو صدا زد گفت آقا حمیدرضا کلاس اول چی شده؟ شاگرد اول شده. تجلیل کردن. پدرم یکی از این ساعت‌های کامپیوتری خدا رحمتش کنه برای من خرید بود، اولین بار که ساعت‌های کرونومتر داشت. آمد سر صف به من کادو داد، هدیه داد که کلاس اول و شاگرد اول. معلممون رئیس مدرسه از من پرسید آقا حمید تو اگه بزرگ شی می‌خوای چیکار شی؟ گفتم می‌خوام دکتر شم. گفت چه دکتری می‌خوای بشی؟ گفتم می‌خوام جراح شم. گفت چه جراحی می‌خوای بشی؟ گفتم جراح قلب می‌خوام بشم. من باعث شد من مشقات زیادی در زندگیم کشیدم. مثلا اون زمان جنگ بود، جبهه رفته، مجروحیت وحشتناک پیدا کردم، یعنی طوری کمرم با پاهم نمیتونستم حرکت بدم، اینقدر شدید بود. داره اون داستان خودشو داره که اینجا جاش نیست من بگم. و من به اون انرژی که فرستادم رسیدم. یعنی اون تصویرسازی که شبا تو بالش متکا میخوابیدم، این اسپایک چی جوری قلبی رو پیوند زد، چی جوری دردشو خوب کرد، چی جوری خوبش کرد، اونو فرستادمش، تصویرشو بهش رسیدم. بعدها هم تو زندگی همین چیزا رو دیدم ها. یه روزی جلو دانشکده پزشکی رد می‌شدم، یه موتورگازی داشتم. دانشجو سال مثلا 5 پزشکی بودم، با موتور میرفتم. با خودم گفتم آقا میشه ما یه پیکان داشته باشیم. سالای 70 نه زودتر، 65 6 7 اینا. باور کن یک سال نشد من به پیکان رسیدم. یعنی هر چیزی که خواستم از به شرطی که بهش باور داشته باشی. من به جوانای اینو توصیه میکنم چیزاتونو
دنبال تلاشتون فقط فیزیکی نرین. اول ذهنتون باید یه چیزی رو بخواد. تو ذهنت هر چی رو بخوای در دنیای واقعی بهش میرسی، به شرطی که بهش باور داشته باشی. اگه شک و تردید توش بیاری نمیرسی. حالا شاید بعضیا بگن آقا من کلیپ پر کردم تو تهران، ازم یه اینفلوئنسر پر کرد گفت این آقای دکتر از بعضیا مثلا کامنت برای من گذاشته بودن که از شکم سیری میگه. بعضیا اون حس رو از من نگرفتن. واقعا اونه که تو زندگی داستان ناپلئون هیل یک کتابی نوشته 12 درس موفقیت. خیلی جالبه این کتاب. داستان زندگی بیش از 500 نفر آدمای ثروتمند آمریکا رو جمع کرده. باور کنین همشون میگن ما تو ذهنمون این ثروت رو داریم، بهش رسیدیم. با این حسابی که فرمودید ما جونمون رو علاوه بر شما مدیون دکتر اسپارک تو فضا هم هستیم که شما به شما انگیزه داد که پزشکی. حتما همینطوره. سپاس از محبت شما. قربون شما، سلامت باشین. خوشحال شدم در کنار شما، لذت بردم این 2 ساعتو. اگر پرسشی بود که اگر موضوعی بود که دلتون می‌خواست راجع به صحبت بکنین تو پرسش‌های من نبود، من میشنوم اگر علاقه‌مندید راجع به صحبت بکنید. نه من صحبت پایانه همون که گفتم خیلی دوست دارم این توصیه رو به جوانها بکنم، حتما از ذهنشون استفاده کنن، از ضمیر ناخودآگاه استفاده کنن، از حسشون استفاده. هر چیزی که حسشون بهشون میگه دروغ نمیگه. حس هیچ وقت به انسان دروغ نمیگه، چون حس پاکه، نمیتونه قلقش یا ناپاکی تو ذهن انسان پاکه. بدی بخوان بدی برای خودشون اول میاد، همیشه برای همه خوبی میان. حتی اون نفری که خدای نکرده کسی نیست ولی براش بدی بخواد، اون براش خوبی بخواد. اینو توصیه میکنم به همه جوانها و خصوص اونایی که پادکست ما رو گوش میکنن. امیدوارم این نکاتی رو که در این 2 ساعت من گفتم مثمر ثمر و مفید واقع شده باشه. من کاری نمیکنم، هر کاری میکنم اون دانش منه، علم منه و اون تقریبا حسیه که خداوند در وجودم قرار داده که بتونم اونو خوب منتقل کنم و شما رو میبینم، امثال شما رو لذت میبرم که اینجوری دارین کار خیلی خوبی برای جامعه انجام میدین و محتوا تولید میکنین و آگاهی مردمی میبرین بالا. خیلی ممنون آرشون، خوشحال شدم که دوباره دیدمت. سپاس از مهر شما، ممنون که هم جان من رو حفظ کردید. من این تضمین رو میتونم به شما بدم، این وقت اضافه ای که نمیدونم کی تموم میشه که به من دادید رو قربان شما از به نفع اصلا ازش استفاده بکنم. و سپاس از شما که وقت گذاشتید. میدونم پیچیدگی زمانی هم داشتید ولی دعوت من رو به فیوز پذیرفتید. خاص‌ترین اپیزود فیوز برای من خواهد بود تا نمیدونم کی و امیدوارم که شما هم ازش لذت برده باشید. خیلی نخواستیم به مسائل پزشکی بپردازیم چون ممکن تو تکست در قالب تکست بوک پیداش بکنید یا اگر در رابطه با امراض خاصی اگر سرچ بفرمایید در اینترنت ممکنه پیداش بکنید. عذرخواهی هم ازتون میکنم ولی این اپیزود برای من یه مقداری خاص‌تر از بقیه اپیزودها بود و سعی کردم هم به تجربه شخصی یک پزشک بپردازم، هم خودم واکاوی بکنم ببینم چه اتفاقی برام افتاده بود وقتی که به هوش نبودم. فیوز هفته آینده، فیوز 28م رو هم از دست ندید. بدرود.